تابستون 1977 بود. خانم روت 47 ساله توی آشپزخونه داشت واسه این ناهار یه چیزی درست میکرد. همسرش اد که 49 سالش بود، تازگی داشت توی حیاط پشتی خونه یه دونه پاسیو درست میکرد. اعتقادی کلا به اینکه کارگر بگیره یا از کسی کمک بگیره نداشت. خیلی با ذوق و شوق داشت خودش همه کارا رو انجام میداد. ولی هوا خیلی گرم بود. یهو اد گرمازده شد و حالش بد شد و افتاد روی زمین. روت همونطور که داشت سیب زمینی پوست میکند از توی پنجره دید که شوهرش افتاده روی زمین. سریع رفت تلفن رو برداشت و آمبولانس خبر کرد. آمبولانس اومد و ادو با خودشون بردن بیمارستان. اولش دکترها فکر کردن که شاید بهش حمله قلبی دست داده، ولی بعد متوجه شدن که نه، حمله قلبی نبوده و خدا رو شکر حال اد خوب بود، فقط یکم گرمازده شده بود. گفتن امشب نگرش داریم تا یه سری آزمایش روش انجام بدیم ببینیم مثلا چرا حالش بد شده یهویی. بعدم اینکه خیالمون راحت بشه موقعی که خواستیم بفرستیمش خونه حداقل بدونیم که حالش خوبه. این اولین باری بود که روت قرار بود شب بدون همسرش بگذرونه. 30 سال بود که با هم ازدواج کرده بودن و یه شب هم بدون هم دیگه نخوابیده بودن. ولی خب روت نمیتونست بمونه توی بیمارستان، مجبور شد که برگرده خونه. موقعی که روت رسید توی خونه خیلی نگران بود، خیلی استرس داشت. از طرفی خب نگران همسرش بود، از طرفی تنهایی خیلی اذیتش میکرد. همش چشش به تلفن بود، چون که بهش گفته بودن اگر خدای نکرده اتفاق واسه همسرت بیفته سریع باهات تماس میگیریم. اینجور وقتا خودمونم واسمون پیش اومده، هر لحظه منتظر صدای زنگ تلفنی. روت هم نشسته بود، همینجور داشت اینور اونور نگاه میکرد، منتظر بود هر لحظه تلفن زنگ بخوره. با خودش فکر کرد که نه، اینطوری فایده نداره، بذار یکم سر خودمو گرم کنم. رفت روزنامه و مجله و برد شروع کرد به خوندن، ولی اصلا ذهنش کار نمیکرد، همش ذهنش درگیر بود. روزنامه رو پرت کرد اون و رادیو رو روشن کرد، رادیو رو خاموش کرد، تلویزیون رو روشن کرد. همونطور که داشت تلویزیون رو نگاه میکرد، همونطور داشت کانال میکرد، از این کانال میرفت اون کانال، یهو رفت روی یه شبکه‌ای که داشتن درباره یه قاتل سریالی صحبت میکردن. یه قاتل سریالی که اخیراً اونجاها فعالیتش رو شروع کرده بود. با وجود اینکه نمیدونستن اون قاتل کیه، با وجود اینکه عکسی ازش نداشتن، ولی داشتن درباره کارهایی که انجام داده بود صحبت میکردن. داشتن میگفتن که قربانیای این قاتل سریالی خانوما هستن، خانومایی که معمولاً هم توی خونه تنها. این قاتل اینجوری بود که میرفت توی یه خونه‌ای، معمولاً هم نصف شبا، دیر موقع، میرفت توی یه خونه‌ای، یه خانم رو گیر می آورد، اول حسابی کتکش میزد، بعدم بهش تجاوز میکرد و بعدم میکشتش. روز همینطور داشت این جمله ها رو میشنید، همینطور ضربان قلبش داشت بالاتر و بالاتر میرفت، حسابی ترسیده بود. یه لحظه به تلفن نگاه میکرد، یه لحظه به تلویزیون نگاه میکرد و یه لحظه هم به در. همش منتظر بود که صدای کلیک در رو بشنوه، در باز بشه و قاتل سریالی بیاد توی خونه و خفتش کنه. همینطور غرق وحشت و ترس بود که یه ساعت 10:30 با صدای زنگ تلفن از جا پرید. روت رفت تلفن رو برداشت. یه صدای ناآشنای مذکر پشت تلفن گفت: من با خانم روت اسماک اهل فورت اسکات کار دارم. روت خیلی تعجب کرد، به خاطر اینکه از سال 1950 به اونور که ازدواج کرده بود همه اونو به اسم فامیلی شوهرش یعنی فینلی میشناختن. هر کسی نمیدونست که فامیلی زمان مجردیش اسماک بوده، هر کسی هم نمیدونست که از فورت اسکات اومده به ویچیتای کانزاس. ولی خب محل کار روت همچنان توی فورت اسکات بود که البته فورت اسکات تا ویچیتا خیلی فاصله نداشت، یه چیزی هولوش 241 کیلومتر. با وجود اینکه زیاد بود ولی خب روت از نوجوانی اونجا کار کرده بود توی یه شرکت تلفن، توی یه کمپانی تلفن. برای همینم با خودش فکر کرد که شاید یکی از همکارای قدیمیمه، زنگ زده حالمو بپرسه، چون هم فامیلی قدیمیمو میدونه، هم میدونه که خب من از اونجا اومدم، اونجا کار میکنم. روت هم جواب داد که بله خودم هستم، بفرمایید شما. که یهو مرد شروع کرد حرفای عجیب غریب زدن، سوالای عجیب غریب میپرسید. مثلا بهش میگفت که کدوم خیابون زندگی میکردید؟ کدوم کوچه زندگی میکردید؟ همونی هستی که فلان جا بودی؟ همونی هستی که فلان جا کار میکردی؟ همینجور داشت سوالای پرت و پلا میپرسید که یهو یه جمله گفت که روت واقعا ترسید. بهش گفت یادته موقعی که 16 سالت بود توی یه پانسیون توی فورت اسکات زندگی میکردی؟ قبل از اینکه روت اصلا بتونه جوابی بده، مرد یهو گفت ببین من همه چی رو درباره تو میدونم، درباره گذشتت، مخصوصا در مورد اون شب. روت با ترس و لرز گفت منظورت چیه؟ داری درباره کدوم شب صحبت میکنی؟ یهو لحن مرد عوض شد. یه جوری شد که انگار داشت از روی یه متنی، یه کتابی، روزنامه‌ای، یه چیزی رو داشت واسه روت نقل قول میکرد. روت اسماک دختر دبیرستانی 16 ساله که به وسیله یه سیخ داغ تو ناحیه ایران توی هر دوتا پا دچار سوختگی شده، در حال حاضر توی منزل والدینشه و داره استراحت میکنه. حال روت داره بهتر و بهتر میشه. ولی خب این بلا رو مرد غریبه‌ای که پلیس بهش لقب متجاوز دیوونه داده رو سر روت آورده.
مرد همینطور به حرفاش ادامه داد و تمام اتفاقاتی که 30 سال پیش توی یه شب خیلی خیلی ترسناک واسه رود افتاده بود و دوباره عین یه کتاب واسش مرور کرد. سه‌شنبه 15 اکتبر 1946 بود و هوا کم کم داشت تاریک میشد. که روت اسماک 16 ساله متوجه صدای باز شدن در خونه شد. دیدید لای در یه صدایی میده، یه صدای یه همچین صدایی بود. روت اصالتا اهل میزری بود. با خانواده‌اش اونجا زندگی میکرد، اونجا هم درس خونده بود. ولی خب دبیرستانی که اونجا میرفت امکانات خیلی زیادی نداشت. یه دبیرستان خیلی خوب و مجهز توی فورت اسکات پیدا کرده بود و رفته بود اونجا ثبت نام کرده بود. منتها خب چون یه دختر تنها 16 ساله بود نمیتونست که توی کوچه خیابون باشه یا نمیتونست که برای یه خونه مجزا واسه خودش بگیره. در نتیجه رفت توی پانسیونی که مربوط به همون مدرسه میشد موند و داشت اونجا زندگی میکرد. همزمان هم درس میخوند هم پاره وقت توی شرکت تلفن بل هم کار میکرد. اینجوری خیلی به نفعش بود. یه پولی هم میتونست واسه خودش پس انداز بکنه. ولی بدبختی اینجا بود که اون شب که صدای ریژ در میومد، اولا که روت تنها زندگی میکرد، دوما هیچ کس رو توی اون شهر نمیشناخت که با خودش بگه که نکنه مهمون واسم اومده. روت یهو متوجه شد که چه خرابکاری کرده. یادش افتاد موقعی که از سر کار برگشته خونه، یادش رفته در قفل کنه. روت یه لحظه به خودش اومد، روبروشو نگاه کرد و دید یه مرد غریبه جلوش وایساده. یه مرد غریبه حدوداً 50 ساله، قد بلند. یه دونه از این لباسکارای کشاورزی هستن اوورالا. یه دونه از اونها تنش بود که خیلی هم کثیف و در و داغون بود. مرد رو کرد سمت روت و بهش گفت که سلام. بعدم دستشو برد سمت چراغ و چراغو خاموش کرد. تو همون تاریکی اتاق مرد مثل ببر حمله کرد به روت. گرفتش، لباساشو توی تنش پاره کرد. روت باهاش مقابله کرد. یهو انگشتای شستشو برد بالا و فشار داد روی چشای مرد. مرد خیلی دردش گرفت. تو همون حالت عصبانیت و در حالی که داشت درد میکشید یهو داد زد، گفت ببین یه جوری از ریخت و قیافه میندازمت که دیگه هیچکی نگات نکنه. این حرفو زد و بعدم یه پارچه از توی جیبش درآورد و گذاشت روی دهن روت. روت یهو احساس کرد که سرش گیج میره، چشاش داشت سیاهی میرفت. آخرین چیزی هم که قبل از اینکه غش کنه یادش بود این بود که مرد رفته بود توی آشپزخونه و یه چیزی مثل یه سیخو گذاشته بود روی گاز و داشت داغش میکرد. روت از هوش رفت و ساعت 7:30 صبح یهو به هوش اومد. متوجه شد که از توی خونش جای دیگه‌ای نرفته. کف آشپزخونش به هوش اومد. لباساش پاره پوره شده بود و تمام بدنش پر از زخم بود. ولی زخمای سر و صورتش در مقایسه با زخمایی که توی رون پاش بود هیچی نبود. روت احساس کرد که پاهاش میسوزه. پایین پاشو نگاه کرد و دید پاهاشو سوزوندن. هر دو تا پای روت دچار سوختگی درجه 1 شده بود. انقدر داشت میسوخت که اون لحظه دلش میخواست پاهاشو از جا بکنه و بندازه دور. تا حتی گوشت پاشم سوخته بود. مرد با همون سیخی که روی گاز داغ کرده بود این بلا رو سرش آورده بود. روت اولش که به هوش اومد خودشو به بیهوشی زد. سر صدا نکرد. با خودش گفتش که اگه مرد هنوز توی خونه است بذار فکر کنه من بیهوشم که سمتم نیاد. ولی وقتی که یکم گذشت و متوجه شد که هیچکی توی خونه نیست، تلفن رو برداشت و به پدر و مادرش زنگ زد. اونا هم با پلیس و آمبولانس تماس گرفتن. موقعی که روت رو بردن بیمارستان، دکترش گفتش که اون پارچه‌ای که یارو گذاشته بوده روی دهنه توش کلروفرم بوده، همون مایعی که واسه بیهوشی استفاده میکنن. بعد از اینکه روت رو بیهوش کرده، رفته سیخ رو روی گاز گذاشته، داغش کرده و بعدم پاهاشو با اون سیخ تا جایی که میتونسته سوزونده. یه چیزی درباره این سیخ بهتون بگم، این از این سیخای معمولی نبود، از این سیخای مثلا کباب و این چیزا نبود. یه سری سیخا هستن که اصلا نمیشه بهشون گفت سیخ. بعد اون کاری هم که باشون انجام میدن اصطلاحاً بهشون میگن برندینگ. معمولا روی بدن حیوونا، روی بدن اسب‌ها، من اونجوری که داشتم گوگل می‌کردم روی بدن اسب دیدم این کارو کرده بودن. یه سری حروفه که روی بدن اون حیوان حکش میکنن. اصطلاحاً هم بهش میگن برندینگ. اون سیخ هم یکی از همین سیخای اینطوری بود که یه حروفی بود. در واقع یارو اون کسی که این کارو کرده بود به اصطلاح میشه گفت روی بدن روت برندینگ انجام داده بود. انگار که یه برند رو روی بدن روت ثبت کرده بود. یه یادگاری انگار از خودش گذاشته بود روی بدن روت. با وجود اینکه یه پزشک متخصص روت رو معاینه کرد و گفتش که هیچ تجاوزی صورت نگرفته، ولی خب پلیس احتمال خیلی زیادی میداد که اون مرد به قصد تجاوز جنسی اومده توی اون خونه، چون هیچی که ندزدیده بود، فقط خشونت به کار برده بود. و حالا اینکه چرا تجاوز انجام نداده بوده، خب نمیشه دقیقاً گفت چرا. خیلی‌ها میگن احتمالاً میخواسته این کار رو انجام بده، شاید میخواسته شروع کنه، یه نفر سر رسیده، چون به هر حال اونجا یه خوابگاه دخترونه بود، یه مسئولی داشت، یه سری آدم اونجا زندگی میکردن، شاید صدای شنیده یکی سر رسیده و بعد مجبور شده که از اونجا فرار کنه. دیگه واقعا واسه روت صلاح نبود که اونجا بمونه. برگشت خونه پدر و مادرش و پیش اونا مون تا حالش بهتر بشه.
ولی خب از اونجایی که پدر و مادر حالا خیلی شاید نتونن حالا یه دختر 16 ساله رو بفهمن، روت بعد از اینکه حال جسمانیش خوب شد رفت پیش یکی از دوستای خانوادگیشون که یه خانم جوونی بود، بخاطر اینکه خب میخواست روحیه‌اش عوض بشه. تیتر اون روزای روزنامه‌ها همش درباره اتفاقی بود که واسه یه روت افتاده بود. با وجود اینکه معمولاً پلیس اطلاعات جزئی رو در اختیار مردم قرار نمیده، ولی از اونجایی که پلیس میخواست از مردم واسه شناسایی این ضارب کمک بگیره، مجبور شدن که تمام اتفاقات اون شب رو با جزئیات کامل توی روزنامه‌ها بنویسن، تا بلکه یک نفر اگر اتفاق مشابهی واسش افتاده و میدونه که کی این کارو براش انجام داده، به پلیس مراجعه کنه و اطلاعات بده. 30 سال گذشت و با وجود اینکه جراحات فیزیکی روت دیگه خوب شده بود، حتی رد سوختگی روی پاش خیلی کم رنگ شده بود، این در حدی که روت اگه خودش نمیگفت شاید کسی متوجهشون نمیشد، ولی خب پرونده حل نشده باقی موند. هیچ وقت نفهمیدن که اون کسی که این بلا رو سر روت آورده کیه. روت هم از یه جایی به بعد با وجود اینکه خیلی حال روحیش بد بود، اما با خودش فکر کرد که تا کی بخوام قصه بخورم، به هر حال باید زندگی کنم، زندگی ادامه داره. سعی کرده بود که کلا این قسمت رو از زندگیش رو بذاره پس از ذهنش رو، بهش فکر نکنه و بره رو به جلو، بره به سمت آینده. درباره این اتفاق هم با هیچ کس صحبت نکرده بود، حتی با اینکه با پسراش خیلی صمیمی بود. یه وقتایی میشد که با هم درد و دل میکردن، رود خودش اگر ناراحتی چیزی داشت به پسراش میگفت، ولی این اتفاق رو کلا خاک کرد توی گورستون ذهنش و دربارش با هیچ کس صحبت نکرد. اون شخصی که تماس گرفته بود و داشت این چیزا رو به روت میگفت و روت رو حسابی ترسونده بودش، به روت گفتش که میدونی من این اطلاعات رو از کجا پیدا کردم؟ من واسه یه شرکت ساختمان‌سازی کار میکنم. تازگی رفته بودیم یه ملکی رو تخریبش بکنیم که یه دسته روزنامه کهنه و قدیمی از این روزنامه‌ای هستن که به مرور زرد میشن. یه دسته از اونها پیدا کردم که توش اتفاقات خیلی جالبی نوشته بوده. به جز تو، من درباره 4 نفر دیگه هم یه سری داستانای خیلی شرم‌آور خوندم. تصمیم گرفتم که به تک تکتون زنگ بزنم. حالا شانست زد و تو اولین نفر بودی. بهش گفت ببین روت، من بهت گفتم همه‌شو میدونم، تا الانم متوجه شدی. بجز همه اینا میدونم کجا زندگی میکنی، میدونم شوهرت کیه، میدونم چی کار میکنید، آمار لحظه به لحظه زندگی تو دارم. بعدم تهدید کرد که یکی یه نسخه واسه یه همکارا و فامیلا، مخصوصا کسایی که روت باشون حسابی رو دروایسی داره میفرسته و آبرو واسه روت نمیذاره، مگر اینکه روت بهش پول بده. پول که نه، در واقع حق و سکوت. به اینجای صحبتاش که رسید، روت دیگه تحمل نداشت. با ترس و لرز گوشی رو گذاشت. تمام تنش داشت میلرزید. خیلی وقت بود که اصلا به اون قضیه فکر نکرده بود و الان یه نفر پیدا شده بود که همه چی رو میدونست. از یه طرف چون که اد پیشش نبود و تنها بود، ترسش بیشتر شده بود. بکنید تا قبلترش خودش به اندازه کافی ترسیده بود، بعد درباره اون قاتل سریالی شنیده بود و الان این آدم بهش زنگ زده بود. هر لحظه با خودش فکر می‌کرد که میاد سراغش، میاد در خونش. اون شب هر جوری بود گذشت و صبح شد و بالاخره روت از ترسش صبح خیلی زود بلند شد رفت بیمارستان. فقط میخواست که توی خونه تنها نباشه. موقعی که رفت بیمارستان متوجه شد که خوشبختانه حال شوهرش خوبه، حمله قلبی نبوده و اون حالتی که بهش دست داده بوده یه جور از هوش رفتگی، یه جور ضعف جسمانی بوده که مربوط میشد به یه تصادفی که اد قبلا داشته. یه سری جراحات درمان نشده داشته که اون زخم‌ها الان عود کرده بودن و باعث شده بود که حال اد بد بشه و خدا رو شکر الان که دیگه متوجه شده بودن داشتن حالشو خوب می‌کردن، داشتن درمانش می‌کردن. اد رو واسه مراقبت‌های بیشتر یه چند روز دیگه قرار شد توی بیمارستان نگه دارن. رود خیلی خوشحال بود از اینکه حال شوهرش خوبه، ولی هر کاری که می‌کرد نمیتونست تماسای دیشبو فراموش بکنه. چند روز بعد اد برگشت خونه، حالش خوب شده بود. رود استرس داشت نکنه یارو زنگ بزنه، ولی یارو هم زنگ نزد و همه چی امن و امان بود و رود کم کم دیگه داشت اون تماس اون شب رو فراموش میکرد. برای همین هم صلاح دید که چون اتفاق خاصی نیفتاده درباره اون شب چیزی به شوهرش نگه و درباره‌اش صحبت نکنه. 20 روز گذشت. اوایل ماه جولای بود که رود توی دفتر کارش توی شرکت تلفن نشسته بود. همینطور داشت روی میزش رو مرتب میکرد که یهو یه پاکت قهوه‌ای خیلی عجیب روی میزش پیدا کرد. معمولا کسی که واسهشون نامه از بیرون می آورد خودش میومد تحویل میداد، ولی انگار یه نفر دزدکی اومده بود یه جوری توی دفتر و اون پاکت رو گذاشته بود لای وسایل روت. روی اون پاکت قهوه‌ای آدرس فرستنده نبود، فقط اسم روت رو با خط خیلی زشت و خرشنگ قورباغه شبیه خط یه بچه یا خط یه آدم راست دستی که داره سعی میکنه با دست چپ بنویسه نوشته بودن. نامه حتی کد پستی هم نداشت و بدون کد پستی تو نمیتونی یه نامه رو از طریق پست واسه کسی بفرستی. اونجا بود که روت مطمئن شد که 100% یه نفر اومده با این نامه رو گذاشته روی میزش. روت پاکت رو باز کرد و
دید توی پاکت یه نسخه قدیمی از همون روزنامه اتفاق سال 1946، همونی که تماس گیرنده پشت تلفن متنشو واسش خونده بود. انقدر حالش بد شد که روزنامه و پاکتشو با هم دیگه ریز ریز کرد و ریخت توی سطل آشغال. خانواده روت از اون آدمایی بودن که از بچگی به بچه‌هاشون یاد میدن روی پای خودت وایسی، نق نکنی، وقتی مشکلی داری هی نخوای اشکت امسا بریزی، بری همه جا رو پر بکنی. روت کلا اینطوری بزرگ شده بود. برای همینم با وجود اینکه الان دوباره حسابی ترسیده بود، ولی تصمیم گرفت که هر جوری که هستی مشکل خودش حل بکنه و به همسرش چیزی نگه. مخصوصا که تازه از بیمارستان اومده بود، روت نگرانش بود. میگفت نه که من اینو بهش بگم بترسه حالش بد بشه. تا 6 ماه آینده مرد غریبه 6 دفعه دیگه هم زنگ زد خونه‌شون. هر بار که زنگ میزد و خود روت جواب میداد، به محض اینکه صدای روت رو میشنید میگفت که سلام، ولی روت از ترسش تلفن رو قطع میکرد. اما هر موقع که زنگ میزد و جواب میداد، به محض اینکه صدای ادو میشنید کلا تلفن رو قطع میکرد و صحبت نمیکرد. روز میگرن داشت و اون روزا سردرداش خیلی شدیدتر شده بود، هوا هم گرم بود، اصلا حال روحی خوبی نداشت، حال جسمیش هم دست کمی از حال روحیش نداشت. با خودش فکر میکرد که اگه محل ندم، اگه واکنش نشون ندم، شاید طرف بفهمه که من اهل بازی کردن نیستم و دست از سرم برداره. چون واقعا این طرفند خیلی جواب میده. وقتی که یه نفر بخواد تو رو بترسونه، تهدیدت کنه، تو هی گریه کنی، زاری کنی، هی بهش بگی فرصت بده، این کارو میکنم اون کارو میکنم، واقعا تجربه ثابت کرده ها، طرف بیشتر تو رو میترسونه. یعنی روت داشت کار خیلی عاقلانه میکرد که یارو رو نادیده میگرفت. ظاهرا هم جواب داد، چون که 2 ماه گذشت و دیگه از یاروش خبری نشد. ماه آگست رسید. یه روز روت که شیفت کاریش تموم شده بود، از شرکت زد بیرون، داشت همونجور پیاده آروم آروم میرفت سمت محل کار اد، چون محل کار اد هم همون نزدیکیا بود، که دوتایی با هم دیگه با ماشین اد برگردن خونه. میخواست از این ور خیابون بره اون ور خیابون که یهو یه صدای غریبه رو از پشت سرش شنید، صدای یه مرد. مرده بهش گفت که این هفته خیلی کار کردی، واقعا بهت خسته نباشید میگم، میتونی آخر هفته رو واسه خود مرخصی بگیری. روز برگشت و دید که صدای یه مرد رهگذریه که از همونجا داره رد میشه. یه مرد قد بلند با موی جو گندمی، چهره خوبی داشت، سر و وضع خوبی داشت، یه تیشرت ساده تنش بود، شلوار جین و کفشای سفید ورزشی. قیافش هم اصلا حس بدی بهت نمیداد، یه قیافه کاملا معمولی و بیازار. مرد همینطور داشت پرت و پلا میگفت، با روف همقدم شد و همینجور داشت باش صحبت میکرد، هر کاری کرد که روت بهش محل بده، در جوابش چیزی بگه، ولی خب روت هیچی نمیگفت، سکوت. که یهو مرد شروع کرد سوال کردن. تو واسه شرکت تلفن کار میکنی؟ آره. درسته؟ کدوم طبقه ای؟ سمتت چیه اونجا؟ کارت چیه دقیقاً؟ چند وقت داری اونجا کار میکنی؟ ولی روت اصلا جواب هیچ کدوم از سوالاشو نمیداد. مرد همینطور داشت حرف میزد، از هر دری صحبت میکرد، از خاطرات جوونیش، خاطرات بچگیش، حتی از خاطرات قماربازیش موقعی که میرفت لاس وگاس. حتی روت رو دعوتش کرد، بهش گفتش که بیا این دفعه با هم دیگه بریم اونجا، بهت قول میدم که بهمون خوش بگذره. ولی روت هیچ جوابی نمیداد بهش. روت تو همون حالت سکوت مشغول نگاه کردن ویترین مغازه‌ها شد. سعی کرد به طرف به هر شکلی که هست بفهمونه که آقا جان من تمایل ندارم، لطف کن برو، مزاحم من نشو. ولی مرد دست بردار نبود. وقتی دید مرد خیلی زبون نفهم‌تر از این حرفاست، یهو رو که سمتشو زل زد توی چشاشو، بهش گفت که ببین من منتظر شوهرمم. مردم بهش گفت که مگه شوهر داری؟ روت دوباره جواب نداد. مرد رفت اونور و تکیه داد به دیوار و همینطور زل زد به صورت روت. لحنش از اون حالت دوستانه یهو عوض شد، یکم جدی و البته یکم ترسناک شد. رو کرد سمت روت و بهش گفت که از قیافت خیلی خوشم میاد، بعداً میبینمت، اینو بهت قول میدم. مرد از اونجا رفت و اتفاقا روت هم همون موقع رسید به جایی که اد کار میکرد. به محض اینکه ادو دید درباره اون مرد بهش گفت. ولی خب اد با وجود اینکه زنشو خیلی دوست داشت و دوست نداشت کسی بهش آسیب بزنه، ولی با توجه به حرفای روت بهش گفتش که ببین یکم زیادی داری گندش میکنی، من احساس میکنم که یه مزاحمی بوده، شاید نمیدونسته تو شوهر داری، میخواسته باهات دوست بشه، داشته باهات غیر مستقیم لاس میزده. ولی خب روت ته دلش یه حس دیگه ای داشت، احساس میکرد که این مرد همونیه که بهش تلفن میزنه و تهدیدش میکنه. چند ماه گذشت، دیگه نه روت آدم عجیبی رو دید، نه آدم عجیبی بهش زنگ زد، تا 1 سال بعد، جولای 1978. تایم نهار بود و روت از شرکت زد بیرون که هم بره نهار بخوره، هم خب وقت اضافه داشت دیگه، 1 ساعت واسه خودش تایم داشت، هم یه کاری داشت می‌خواست بره انجام بده. به محض اینکه از شرکت زد بیرون، داشت از توی خیابون رد میشد که یهو یه نفر از پشت سر
مچ دستشو گرفت. برگشت و دید که این همون مرد است، همون مردی که یه سال پیش باهاش هم قدم شده بود و داشت چرت و پرت بهش میگفت. روت تونست به هر شکلی که هست مردو بزنه و از زیر دست و پاش خودشو نجات بده. پرید وسط خیابون و مرد پشت سرش داد زد، گفت روت وایسا احمق، دختره هرزه، وایسا باهات کار دارم. روت دوید رفت توی یه مرکز خرید، بعد رفت سمت آسانسور. رفت توی آسانسور طبقه 5 که میشد آخرین طبقه رو زد و رفت بالا، رسید طبقه 5 و رفت لابلای جمعیت. خودش رو مشغول نگاه کردن ویترین مغازه‌ها کرد. از این مغازه در میرفت توی اون مغازه. میخواست به هر شکلی که هست کاری کنه که اگه مرد داره دنبالش میاد و تعقیبش میکنه گمش بکنه. ولی خب هرچی بیشتر این ور اون ور نگاه میکرد دید که نه، ظاهرا مرد گمش کرده بود. وقتی خیالش راحت شد که مرد از اونجا رفته، رفت توی یه تلفن همگانی، از اونجا به اد زنگ زد و بهش گفت که بیاد دنبالش. روت دیگه تحمل نداشت. تمام اتفاقات از سال 1946 تا به الان رو واسه شوهرش تعریف کرد. اد خیلی از دستش ناراحت شد. گفت چرا بهم اعتماد نکردی؟ چرا زودتر اینا رو بهم نگفتی که بهت کمک کنم؟ همون موقع هم به جای اینکه برن سمت خونه، رفت سمت اداره پلیس. با پلیس صحبت کردن و همه اتفاقا رو واسهشون تعریف کردن و گفتن که احتمال میدیم که یه نفر هست که ما رو زیر نظر داره و شاید میخواد از همون حق و سکوت بگیره. ولی پلیس خیلی جدیشون نگرفت. به خاطر اینکه خب تا حالا یارو فقط تهدید کرده بود، یعنی اتفاقی واسه روت نیفتاده بود. دیگه اد و روت هم خب ناامید شدن از پلیس و برگشتن سمت خونه. یه چند ماهی گذشت و اتفاق خاص دیگه ای نیفتاد. یه روز توی خونه تنها نشسته بود که یه نامه رو از توی صندوق پستی انداختن توی خونه. روت رفت پاکت رو برداشت و دوباره همون خط خرچنگ قورباغه عجیب غریب رو دید. دوباره توی این یکی پاکت هم یه نسخه دیگه از اون روزنامه بود و یه نامه هم البته همراهش بود. یه نامه با همون دستخط خرچنگ قورباغه که شبیه دستخط بچه‌ها بود. توی نامه نوشته بود لعنت به تو، لعنت به پلیس، لعنت به کمپانی تلفن. نامه پر از غلط‌های دستوری بود. یه سری از غلط‌های دستوریش خیلی عجیب غریب بود، یعنی حتی یه بچه هم به این شکل غلط غلوط نمی‌نوشت. یعنی قشنگ یه جوری بود که انگار یه آدم خیلی بی‌سواد نامه رو نوشته. حتی غلط‌های املایی خیلی خیلی فجیعی توی نامه بود. ولی یه چیزی که خیلی عجیب بود این بود که نامه با وجود اینکه پر از غلط‌های دستوری و غلط‌های املایی بود، دستخطش خیلی خیلی زشت بود، اما توی نامه یه سری کلمه‌های قلمبه سلمبه‌ای به کار برده بود که واقعا هر آدمی اون کلمه‌ها رو بلد نبود. خلاصه این نامه یه نامه تهدیدآمیز بود که نویسنده نوشته بود باید به من پول بدی تا من آبروتو نبرم، درباره اون اتفاق به کسی چیزی نگم، و آخرش هم نوشته بود که به نفعته که پولو بدی وگرنه بد می‌بینی. رو تا نامه رو برداشتن و رفتن پیش پلیس. اونجا چند نفر نامه رو نگاه کردن. روت بهشون گفت که من با هیچ کس خصومت شخصی ندارم، هیچ دشمنی ندارم. واقعا کسی نیست دور و بر من که بد منو بخواد یه ضربه‌ای به من بزنه. من نمیدونم که این آدم کیه و از جون من چی میخواد. وقتی که اونجا چند تا کاراگاه نامه رو به دقت نگاه کردن و حرفای روت رو شنیدن، در کمال تعجب روت و اد رو به کاراگاهان مجرب بخش جرایم عمده ارجاع دادن. حالا میگید این چیه؟ یه قسمتیه که خب اونجا هم همه پلیس و کاراگاهن، اما خب از اون جاهایی که خیلی خیلی سفت و سخت‌تر پرونده ها رو بررسی میکنن، هر کسی رو هم اونجا نمیفرستن. فقط کسایی رو میفرستن اونجا که پروندهشون خیلی خاص و مهمه. رو تو خیلی تعجب کردن، با خودشون گفتن که سری قبل اومدیم مثلا کسی به ما محل نداد، الان چی شده که یهو ما رو همچین جای مهمی فرستادن؟ که خب وقتی رفتن اونجا متوجه شدن که دلیلشون واسه ارجاع دادنشون به اونجا چی بوده. همونطور که قبل‌تر گفتم، اون شبی که روت داشت تلویزیون نگاه می‌کرد درباره یه قاتل سریالی داشتن صحبت می‌کردن. خب این قاتل سریالی یه 3 سالی بود که توی شهر داشت فعالیت میکرد و همه درگیرش بودن و ازش میترسیدن. وقتی که کارآگاه‌ها توی اداره پلیس اولی نامه رو بررسی کردن و حرفای روت رو شنیدن، احساس کردن که شاید این همون قاتل سریالی است. اون قاتل هم دقیقاً مثل اینی که برای روت نامه مینوشت، یه وقتایی کلمه‌های قلمبه سلمبه استفاده میکرد، شعر مینوشت توی نامه‌هاش، چون اون کسی که برای روت نامه مینوشت یه وقتایی توی صحبتاش لابلای حرفاش لحن شاعرانه میشد. یه سری از جملاتش با هم دیگه قافیه داشت، یعنی در واقع به صورت شعر واسه روتنامه رو مینوشت. ولی خب تفاوتی که با نویسنده این نامه ها داشت این بود که اون هدفش رو شکار میکرد، میرفت سراغش و بعدم میکشش و تمام. ولی این یکی که این همه وقت گذاشته بود نامه مینوشت، سنگ میزد، تهدید میکرد و هیچ کاری هم ترش نمیکرد، خب فرق میکرد دیگه با اون یکی قاتل. دیگه دست آخر به این نتیجه رسیدن که نه، این 2 نفر یکی نیستن و روت و اد رو فرستادن خونه و گفتن که خب نگران نباشید، احتمالاً یه آدم مزاحم بیکاره داره اذیتتون میکنه.
یه هفته بعد دوباره یه نامه جدید رسید دست روت که بازم پر از غلط املایی و اون لحن عجیب غریب بود که نوشته بود که روت باید یه $100 بذاره زیر صندلی ماشین اد، بعد ماشین اد رو ببره به یه جایی که توی نامه ذکر شده بود، پارکش بکنه، بعد خودش از اونجا بره، بعد نویسنده این نامه بره اون $100 رو از زیر صندلی برداره. $100 حالا شاید الان توی آمریکا حالا خیلی پول زیادی نباشه، ولی اون موقع خب به عنوان یه پیش پرداخت واسه کسی که داشت حق و سکوت میگرفت پول خوبی بود. نویسنده نوشته بود که من میدونم رفتی همه چی رو به شوهرت و به پلیس گفتی. اگه 1% بفهمم که دنبالمن، اگه چوب لاچرخم بذارن، وای به حالت، هر چی دیدی از چش خودت دیدی. بچه‌ها این نامه نویس شعرهای خیلی زیادی واسه روت مینوشت که خب وقتی که انگلیسی میخونی قافیه دارن دیگه، ولی وقتی به فارسی برمیگردونی قافیه از بین میره. من ترجیح میدم که شعرها رو به زبان خیلی ساده واسهتون بگم، اینکه بخوام به همون لحن ادبی خودش بگم شاید گیج کننده باشه، اما این آخرین نامه‌ای که بهتون گفتم که توش نوشته بود اگه کسی دنبالم باشه هر چی دیدی از چشم خودت دید، با یه شعر تموم میشد که میگفت که حرفش این بود که هر جا بری چه زمینی چه آبی باید تقاص پس بدی، آبروتو میبرم، درباره سوختگیت به همه میگم، من باهوشم و میدونم که دارم چی کار میکنم. البته حالا شما همه اینا رو به حالت خیلی شاعرانه و خیلی خوشگل بخونید. روف این نامه رو هم برد پیش پلیس. این یکی از بقیه نامه‌ها خیلی عجیب تر بود. یه سری از کلمه‌ها رو برعکس نوشته بود. یه سریاش با حروف بزرگ بود، یه سریاش با حروف کوچیک بود. پلیس خیلی سخت تونست نامه رو بخونه، متوجه منظور نویسنده بشه. همونطور هم که گفتم یه سری کلمه خیلی قلمبه سلمبه هم توش بود. یه سری کلمه‌ها مثل prolegmenus، concetanus، jactitation که اون اولیه prolegmenus به معنی مقدماتی، بعد این یکی consentationus، اینقدر اصلا این کلمه ها ناآشنان که واقعا از رو هم نمیتونم بخونم، به معنی موافق، و آخری جکتیتیشن هم به معنی لافزنیه. خلاصه استفاده کردن از این کلمه ها نشون میداد که نویسنده آدم بی سوادی نیست، ولی خب همونطور که گفتم واقعا هیچکس معنی این کلمه ها رو نمیدونست. حتی خود روت موقعی که نامه رسید دستش میخواست بخونتش، رفت یه دونه دیکشنری برداشت و برد بگرده ببین این کلمه ها یعنی چی، اصلا متوجهشون نمیشد. کلمه ها و معادلشون رو روی کاغذ نوشت و برد به پلیس داد. موقعی که رفت نامه رو داد این کلمه ها رو هم که ترجمه کرده بود بهشون داد. پلیس ازش تشکر کرد که خودش هم وقت گذاشته و ترجمه کرده، ولی خب حتی با وجود اون کلمات ترجمه شده هم پلیس هیچی از اون نامه دستگیرش نشد. نتونستن بفهمن قضیهش چیه. البته یه سری کلمه دیگه هم توی نامه استفاده شده بود که روت هر چی توی دیکشنری نگاه کرد معادلی واسهشون پیدا نکرد. رفته هم بیشتر به این نتیجه رسید که خب این کلمه ها اصلا معنی ندارن. یه سری کلمه یعنی که من درآوردین، یه رو از خودش درآورده. یه بار که تلفن زنگ خورد و اد جواب داد، یه صدایی مثل صدای وزیدن باد از پشت تلفن میومد. اد گفتش که الو شما کی هستید، کی تماس گرفته؟ که یه صدایی از پشت تلفن اومد، صدای یه آقا بود. گفتش که من داشتم از اینجا رد می‌شدم، اینجا یه تلفن همگانی کنار یه دفتر پست. دیدم که گوشی تلفن افتاده روی زمین. من اومدم ورش دارم بزنم سر جاش که دیدم یه صدایی از توش میاد، صدای شما بوده. که این نشون میداد تماس گیرنده زنگ زده، فرار کرده، تلفن رو همونطوری پرت کرده و اون کسی که جواب داده بود فقط یه راهگذر ساده بود. اکتبر 1978 رسید، نه نامه دیگه میومد، نه کسی زنگ میزد و روت و اد حسابی خوشحال بودن از اینکه میتونن یه نفس راحتی بکشن، ولی خب داشتن اشتباه میکردن. یه ظهر سرد بارونی توی 21 نوامبر 1978 بود. دوباره تایم نهار روت از توی شرکت زد بیرون، رفت نشست یه جای نهارشو خورد. هنوز وقت اضافه داشت. بعد تولد یکی از دوستاش نزدیک بود، یه مغازه اون اطراف بود که از این کارتای تبریک میفروختن. روت رفت از اونجا یه دونه کارت تبریک تولدم خرید. موقعی که از توی مغازه زد بیرون میخواست برگرده سمت شرکت، احساس کرد که یه نفر داره تعقیبش میکنه. برگشت عقب رو نگاه کرد، ولی خب دید نه کسی نیست. روت به مسیرش ادامه داد که یه ماشین شورلت سبز جلوی پاش ترمز کرد. یه مرد از توی ماشین پرید بیرون و رو کرد سمت روت و بهش گفت پولم آوردی یا نه؟ این مرد همون مردی بود که روت تا حالا 2 دفعه دیده بودش. این دفعه یه کت جین تنش بود، زیرش هم یه دونه پلیور پوشیده بود، یه دونه عینک فریم مشکی هم به چشش زده بود. الان حتما میگید این خوزعبلات چیه؟ خب به ما چه لباس چی پوشیده بوده؟ میدونم به ما هیچ ربطی نداره که لباس چی پوشیده بوده، ولی مطمئن باشید که یه دلیل داره که دارم اینا رو میگم. مرد از روت خواست که خیلی محترمانه و به زبون خوش بیاد سوار ماشین بشه. روت خشکش زده بود، هیچ کاری نمیتونست بکنه، یعنی حتی نمیتونست فرار بکنه. که یهو مرد پاشو آورد بالا، یه دونه لگد زد توی ساق پای روت.
روت انقدر دردش گرفت که یه جیغی زد و مرد دستشو گذاشت جلوی دهن روت و کشوندش توی ماشین و سوارش کرد منتها صندلی عقب. گذاشتش روی صندلی عقب و خودش هم همونجا نشست. موقعی که رفتن توی ماشین روت اونجا بود که متوجه شد که خودشون 2 نفر تنها نیستن. یه مرد دیگه هم پشت فرمون نشسته بود. ماشین خیلی در به داغون بود. از همین ماشینایی که بهشون اصطلاح میگن ماشین مشتی ممدلی. در داشبوردش کنده شده بود، با چسبونده بودنش. یکی از شیشه‌ها شکسته بود، اونو هم با چسبونده بودن. اصلا یه وضعی. یه عالمه هم آتشخال چپونده بودن عقب. کثیف، بوی گند میومد. از کیسه های مساله بگیر تا گالونای کوچولوی بنزین و خورده‌های گچ و سیمان، کلاً اون عقب وسایلی که اون عقب ریخته شده بود یه طوری بود که روت احساس میکرد یا مال یه کشاورزن یا مال یه بنا. راننده بدون اینکه با روت اصلا حرفی بزنه فقط داشت به مسیر ادامه میداد و اون مرد هم از همون عقب داشت با راننده صحبت میکرد. یه دونه بطری هم گوشه بودن بینشون، گوشه بودن روی کنسول وسط ماشین، با همدیگه جوره جوره ازش میخوردن و همزمان هم داشتن با همدیگه صحبت میکردن. روت سکوت کرده بود و فقط داشت توی سکوت به مکالمه این دوتا گوش میداد. میخواست ببینه که چی به چیه، داستان چیه، اینا برنامهشون چیه. سعی هم کرد که از لابلای حرفاشون یه سری اطلاعات به دست بیاره. ولی خب تنها چیز که فهمید این بود که راننده که داشت رانندگی میکرد اسمش بادی بود. حالا یا اسمش بادی بود یا اینکه خب اون مرد صداش میکرده بادی، چون به انگلیسی بادی به معنی رفیق هم هست دیگه. شاید هم یارو بهش میگفته رفیق. ولی خب متوجه نشد که اسم اونی که پیش خودش نشسته چیه. اون مردی که پیش روت نشسته بود یهو برگشت سمت روت و بهش گفت که کیفتو بده. روت هم کیفشو داد بهش. مرد در کیفو باز کرد و یه نگاهی کرد و یکم ورانداز کرد و رو که از سمت دوستشو گفت که ببین شانسمون زده پولدار شدیم. با خاطر اینکه روت تازه حقوق گرفته بود و چک حقوقیش به اضافه یه سری پول نقد توی کیفش بود. مرد خیلی ذوق کرده بود، داشتم تو کاغذایی که توی کیف روت بود نگاه میکرد به امید اینکه پولای بیشتری ببینه که یهو یه دونه کارت پیدا کرد. کارت رو برداشت و نگاه کرد و دید که کارت یه پلیسه. یکی از پلیسایی که به روت کارتشو داده بود و گفته بود که هر موقع مشکلی واسط پیش اومد بهم زنگ بزن. همون موقع که کارتو دید خنده رو لبش ماسید. کارتو نشون رفیقش داد و رفیقش هم مثل خودش عصبانی شد. اونی که عقب نشسته بود یه تیکه از اون مساله‌ای که عقب بود، یه تیکه سیمانو ورداشت و کوبید توی صورت روت. همینجور بهش فوش میداد و داد میزد، میگفت که زنی که یه احمق هرزه، آخر تو منو توی دردسر میندازی. بادی رانندگی میکرد، اون مردم داشت نوشیدنی میخورد، روت داشت در دیوار ماشین رو نگاه میکرد. یهو به سرش زد که همونطور که اون یارو داره رانندگی میکنه یهو در ماشین رو وا کنه و خودشو پرت کنه پایین. ولی انقدر سرعت ماشین زیاد بود که میدونست اگرم به پره پایین شاید زنده بمونه، ولی قطعا تمام بدنش خورد و خاکشیر میشه. مردم موقعی که پولای نقد و چک حقوقی روت رو از توی کیفش برداشت کیفش رو بهش پس داد، چون چیز خیلی به درد بخور دیگه توی کیفش نبود. کیف روت رو بهش پس داد، ولی مرده نمیدونست که ته کیفه یه زیپ کوچولوه به حالت زیپ مخفی که توش یه دونه از این اسپری فلفلای کوچولوه. روت داشت به این فکر میکرد که اسپری رو یه جوری از توی کیفش بدون اینکه اون دوتا ببینن در بیاره و به سمتشون بگیره دیگه. بادی یهو پیچید سمت پارکینگ یه مرکز خرید و ماشین رو نگه داشت. رو که سمت اون یکی رو گفت که تا شب صبر میکنیم و بعد از شهرش خلاص شیم. اون یکی هم بهش گفت که آره بالاخره باید از دستش خلاص بشیم، ولی نه اینجا جای تابلویه. اون طرفتر توی محل کار روت موقعی که تایم نهار تموم شد و روت برنگشت همه خیلی نگرانش شدن، هم همکارش هم سابکارش. اول زنگ زدن به اد چون گفتن نکنه روت رفته خونه، ولی خب اد گفتش که نه روت نیومده خونه. بعد دیگه انقدر نگران شدن که با پلیس تماس گرفتن. یه چند ساعتی گذشت و رباینده های روت همینطور ویلون و سرگردون توی خیابونا میچرخیدن. ظاهرا منتظر بودن که هوا تاریک بشه و بعدش از شهر روت خلاص بشن. جو خیلی آروم و خیلی ساکت شده بود. یهو اون مردی که عقب بود رو که سمت روت و بهش گفت که آبجو میخوری؟ اگه دختر خوبی باشی یکم بهت آبجو میدم. یه بطری آبجو داد به روت یکم آبجو خورد و احساس کرد که خیلی دستشویی داره. اون لحظه یه فکری به ذهنش رسید. با خودش فکر کرد که به بهونه این که دستشویی داره مجبورشون کنه یه جا وایسن که این بره دستشویی، بعد از اونجا بتونه فرار کنه. روت تو تمام مدت یک کلمه هم حرف نزده بود. دیگه به خودش جرأت داد و گفتش که من دستشویی دارم، خیلی حالم بده، اگه میشه یه جایی نگه دارید من برم دستشویی. که یهو همون مردی که کنارش نشسته بود گفتش که وای منم خیلی خوردم، منظورش نوشیدنی بود، منم اتفاقا دستشویی دارم. به راننده گفتش که باید یه جا نگه دار که ما بریم دستشویی. راننده کنار یه پارک ماشین رو پارک کرد. مرده اونی که عقب نشسته بود قبل از اینکه روت رو پیاده بکنه کفشاشو و کتشو ازش گرفت. هوا خیلی سرد بود اون بیرون.
میخواست مطمئن بشه که رود فرار نمیکنه. همونطور کفشا و کت رود دست مرده بود و دوتایی با هم دیگه داشتن میرفتن اون ته پارک که دستشویی کنن. قرارم نبود که از دستشوی عمومی استفاده کنن. رسیدن ته پارک و مرده زیپ شلوارشو کشید پایین، رو از سمت رود و بهش گفت که اول من جیش میکنم بعد تو. قبل از اینکه جیش بکنه، رود که قبلتر توی ماشین قبل اینکه پیاده بشه تونسته بود از توی کیفش اسپری فلفلشو برداره، اسپری رو برداشت و پاشید سمتش. مرده از درد یهو جیغ زد و به قول خودمون شاشپنج شد و یهو رود پا گذاشت به فرار. همونطور پا برهنه بدون کتش داشت از سرما میلرزید، ولی چاره‌ای نداشت، باید فرار میکرد. مرده از پشت سرش داد زد که وایسا، بیا حداقل کفشاتو ببر، یخ میزنی، بیا حداقل کتتو تنت کن. ولی رود اصلا محل نداد و رفت پشت یه بوته قایم شد. وقتی که مطمئن شد که مرده دیگه صداش نمیاد و از اونجا رفته، از پشت بوته اومد بیرون. یه مغازه مشروب فروشی همون نزدیکا بود. رفت توی مغازه و به مغازه‌دار گفت که خواهش میکنم به من کمک کنید، یه نفر دنبال منه. مغازه‌دارم پلیس رو خبر کرد و اومدن روت رو بردنش اداره پلیس که اتفاقا اد هم رفته بود اونجا. روت اونجا بود که متوجه شد که آدمرباها چک حقوقی $300 و $100 پول نقد ازش دزدیدن، به اضافه یه سری وسایل شخصی. یه سری نوشت ابزار ازش برده بودن، خودکارای رنگی و مداد و پاکن و اینجور چیزا. روت به پلیس گفت که چه اتفاقی افتاده. پلیس رفت دقیقاً همون جایی که مرده میخواسته جیش بکنه که اتفاقاً کت روت و کفشاشو اونجا پیدا کردن. یه سری هم رد پا روی زمین پیدا کردن که رد فرار روت رو نشون میداد. ولی خب اون دوتا مرد تونسته بودن فرار کنن از اونجا و هیچی هم از خودشون به جا نذاشته بودن. روت مشخصات شورلت سبز رو به پلیس داد. پلیس همون شب فعالیتش رو شروع کرد. هر ماشینی که شبیه اون ماشین بود وقتی میدیدن نگرش می‌داشتن، با سرنشیناش صحبت می‌کردن، ولی خب هیچ آدم مشکوکی نتونستن پیدا کنن. پلیس پرونده سال 1946 و اون اتفاقی که واسه روت توی 16 سالگی افتاده بود و باز کرد و می‌خواستن از اول همه چی رو بررسی کنن. با خودشون فکر می‌کردن که هر چی که هست مربوط میشه به همین پرونده. برای همینم یارو که زنگ میزنه همش داره درباره این موضوع صحبت میکنه. حتی یه سری از افسرهای پلیس از ویچیتا رفتن فورت اسکات، می‌خواستن اونجا تحقیقات محلی بکنن. حتی رفتن اون پانسیونی که روت اونجا بوده، می‌خواستن با تمام کسایی که اونجا هستن صحبت کنن تا شاید یه نفر یه چیزی دیده باشه. همزمان هم روت دوباره داشت نامه‌های تهدیدآمیز می‌گرفت. توی یکی از نامه‌ها نامه‌نویس به اون نوشته افزاری که از کیف روت برداشته بودن اشاره کرد. یعنی قشنگ با جزئیات نوشته بود که اون خودکار مثلا سبز چقدر خوشگله، یا اون یه دفتر یادداشت هم ازش برده بودن، یا مثلا اون دفتر یادداشت بنفشه چقدر خوشگله. که اینجوری بود که روت دیگه مطمئن شد اون مرد مزاحمی که همیشه میبینه همینیه که واسش نامه مینویسه، چون به غیر از اون آدم کی دیگه از جزئیات توی کیف روت خبر داشت. ولی توی یکی از نامه‌ها نامه‌نویس یه حرف خیلی وحشتناکی به روت زد. گفتش که چقدر خواهر جین شبیه توئه، یه وقتایی شما دوتا رو با هم دیگه قاطی میکنم. رود خیلی ترسید. آخرین چیزی که میخواست این بود که یکی از عزیزاش یه اتفاقی واسش بیفته. فوراً رفت زنگ زد به خواهرش و گفتش که خیلی مواظب خودت باش. قضیه رو واسش تعریف کرد. گفتش که یه نفر مزاحم من میشه. خواهرش گفت که من حقیقتا کسی تا حالا مزاحمم نشده. ولی وقتی که روت بهش گفت همچین چیزیه خیلی ترسید. از اون موقع به بعد خواهر از ترسش اصلا تنها اینجا نمیرفت. با خودش میگفت نکنه اونی که دنبال خواهرمه یه روزی دنبال منم بیاد واقعا. ولی به هر حال نشون میداد که نامه‌نویس جین رو دیده، چون جین و روت واقعا شبیه هم دیگه بودن. ولی روت به خواهرش اطمینان داد که نگران نباشه. گفتش که ببین این آدم با من کار داره، هدفش منم، کاری به کار تو نداره، فقط میخواسته اسم تو رو بیاره و منو تهدید بکنه. از یه جایی به بعد نامه‌نویس دیگه نامه‌ها رو مستقیم واسه یه روت نمیفرستاد. میفرستادش واسه روزنامه‌های محلی و اونا هم توی روزنامه چاپ میکردن. یعنی جوری شده بود که دیگه مردم هم نامه‌ها رو میخوندن و کم کم اسم روت سر زبون افتاد. شده بود سوژه غیبت. یه سری‌ها خب ناراحت بودن واسش، دلشون واسش میسوخت، ولی خب یه دسته از مردم هم بودن که آدمای مذهبی بودن، مخصوصا کسایی که با روت میرفتن کلیسا، چون خود روت آدم مذهبی بود. از اینایی بود که همیشه یک شنبه ها با اد میرفتن کلیسا. از موقعی هم که یادشه از زمان دبیرستان که با اد دوست شده بود، با همون هم ازدواج کرده بود و تو زندگیش با هیچ مردی به جز اد نبود. اما نامه‌نویس توی خیلی از نامه‌هاش روت رو هرزه خطابش میکرد که خب این واسه یه خانومی که همچین وجهی توی اجتماع داره خیلی بده. خیلی‌ها پشت سر روت صحبت میکردن و میگفتن که احتمالاً به شوهرش خیانت کرده.
نامه‌نویس توی نامه‌هاش ادعا میکرد که شاعره. همونطور هم که قبل‌تر گفتم بهتون، یه سری جمله‌هاش با هم قافیه داشتن. برای همینم از یه جایی به بعد بهش لقب شاعر رو دادن که من خیلی ممنونم ازشون، چون هی دارم میگم نامه‌نویس مزاحم غریبه. منم از این به بعد میخوام ایشون رو شاعر صدا کنم. شاعر ولی خیلی تنوع میداد توی شعراش. یه وقتایی شعر بلند میگفت، یه وقتایی شعر کوتاه میگفت، یه سری شعرهای کودکانه مینوشت، یه وقتایی هم یه سری شعرهای خیلی سنگین. ولی توی همه شعراش از روت به عنوان یه زن هرزه یاد میکرد و قشنگ مشخص بود هدفش اینه که آبروی روت رو ببره. توی یکی از شعراش که میگم با قافیه سعی کنید خودتون بخونید، نوشته بود که چه خوب باشم چه بد، رازی دارم که اجازه نمیدم فاش بشه. یه جا هم توی یکی از نامه‌هاش اعتراض کرده بود، گفته بود که واسه چی منو با اون قاتل سریالی اشتباه گرفتید؟ من یه آدم دیگه‌ام، اون یه آدم دیگه است. اصلاً و ابداً فکر نکنید که ما دو نفر یکی هستیم. من خیلی بهتر از اونم. اون آدم خطرناکیه، اون به زن‌ها تجاوز میکنه، اون میکشتشون، ولی من اصلا همچین آدمی نیستم و آزارم به هیچ کس نمیرسه. یه بارم واسه یه افسری که داشت روی پرونده روت کار میکرد، یه نامه نوشت و گفتش که الکی داری وقتاتو تلف میکنی، تو فقط داری از یه هرزه دفاع میکنی، یه هرزه که به زودی قراره بمیره. اون کارآگاهی که روی پرونده روت داشت کار میکرد تصمیم گرفت که از مردم مستقیما کمک بخواد. توی یه برنامه رادیویی شرکت کرد، شرایط روت رو توضیح داد، از مردم کمک خواست. بعدم یه خط تلفن رو آزاد گذاشتن که مردم زنگ بزنن، هر کی هر چی میدونه بگه، سر نخ بدن. خلاصه روت هم پای رادیو نشسته بود و داشت تمام این تماس‌ها رو گوش میداد. با خودش میگفت که احتمالاً شاعر زنگ میزنه، به خاطر ترسوندن روت هم که شده زنگ میزنه و برای همینم روت خیلی گوشاشو تیز کرده بود که ببینه صدای کی شبیه صدای اونه. خیلی‌ها زنگ زدن، خیلی‌ها سر نخ دادن، خیلی‌ها زنگ زدن، خیلی چیزا گفتن، ولی هیچ کدومشون صداش شبیه صدای شاعر نبود. هر شب وقتی که روت میخوابید، اد میرفت شاتگانش رو برمیداشت، یه دونه کلت کمری هم داشت. میرفت توی بوت‌ها کمین میکرد، لابلای بوت‌ها. همونجا هم بعضی وقتا خوابش میبرد. میترسید که یه نفر بیاد زنشو اذیت کنه، زنشو بکشه. تقریبا میشه گفت تا صبح نگهبانی میداد. تا سال 1979 روت همچنان نامه دریافت میکرد. یه روزایی حتی یه دونه صبح میرسید دستش، یه دونه شب. یه نامه‌هایی هم که خب مستقیم میرفتن توی روزنامه محلی چاپ میشدن. دیدید بعضیا به اصطلاح بهشون میگن بی آر شده طرف، مثلا یه نفر اینقدر کتک میخوره که دیگه اصلا هرچی میزنیش درش نمیگیره. این دوتا هم همینجوری شده بودن. انقدر دیگه این نامه‌ها زیاد شده بود که جزئی از زندگیشون شده بود. بعد میدیدن که طرف فقط لب و دهنه، فقط نامه مینویسه و هیچ کاری هم نمیکنه. یه جوری گوشه ذهنشون خیالشون راحت بود. اصلا یه جوری شده بودن که اد صبح که از خواب بیدار میشد میومد پشت در که اگه نامه اومده برداره. حالا نمیگم داشتن لذت میبردن یا تفریح شده بود واسهشون، ولی میخوام بگم جزئی از زندگیشون شده بود. برای همینم به خودشون گفتن خب این دیگه جزئی از زندگیمونه، ما که نامه‌هامون رو میگیریم، بذار به زندگیمون هم برسیم. داشتن به زندگیشون هم همچنان ادامه میدادن. حتی یه روز نشستن با هم دیگه برنامه چیدن، می‌خواستن واسه ماه‌انسلشون برن مسافرت. دوشنبه 13 آگوست بود که روت داشت چمدوناشون رو می‌بست که آماده سفر بشن که یهو دید شلوار جینش پاره شده، دیگه خیلی پوسیده بود، قدیمی شده بود. با وجود اینکه پلیس به روت گفته بود تنها جایی نرو، هر جا میری با شوهرت برو یا یکی از نیروهای ما رو خبر کن باهات بیاد، اما خب روت اون روز احساس خطر نکرد. رفت سوار ماشینش شد و رفت سمت مرکز خرید. شلوارشو خرید و اومد که از توی مرکز خرید اومد بیرون، رفت سمت پارکینگ، میخواست بره سوار ماشینش بشه و برگرده خونه. رفت توی پارکینگ، هوا دیگه تاریک شده بود. میخواست دستگیره ماشین رو بکشه که بره سوار شه که احساس کرد یه نفر اون نزدیکاست. یه نفر انگار داره نگاش میکنه. برگشت این ور نگاه کرد، اون ور نگاه کرد. دید که نه، خبری نیست. اومد در ماشین رو باز کنه بره سوار شه که یه صدای آشنا از پشت سرش شنید که بهش گفت هی روف، اصلا فکر نمی‌کردم انقدر راحت با همه چی کنار بیای. بعدم یه دستی از پشت یقه‌شو گرفت و به زور می‌خواست سوار ماشین بکنتش. این همون مردی بود که دفعات قبلی بهش حمله کرده بود. مردی یه دونه کیسه قهوه‌ای هم دستش بود. کیسه رو از توی شیشه که پایین بود انداخت توی ماشین و کله روتو گرفت و بخواست به زور سوار ماشین بکنتش. مرد رو کرد سمت روتو، بهش گفت که چرا انقدر نگرانی؟ چرا انقدر ناراحتی؟ می‌خوام ببرمت یه جای خوشگل. روت سعی کرد مرد رو هل بده و از دستش فرار کنه، ولی خب مرد یهو یه چاقو از توی جیبش در آورد و 2 ضربه توی کمرش و یه دونه توی پهلوش زد. روف در حالی که آدرنالین خونش دیگه به 1000 رسیده بود، با همون دردی که داشت، همون خونی که داشت همونطور از بدنش میریخت و همون چاقویی که هنوز توی پهلوش گیر کرده بود، رفت سمت ماشین. خودش رو تونست از دست مرد نجات بده و رفت سمت ماشین. در ماشین رو باز کرد، پرید توی ماشین، در رو قفل کرد و
ماشین رو روشن کرد و گازش رو گرفت و از اونجا رفت. رود فقط داشت گاز میداد تا بالاخره رسید به یه پمپ بنزین. همون موقع که اونجا رسید از یکی از مسئولای اونجا خواست که با پلیس تماس بگیره. اونا رفتن به پلیس زنگ زدن، ولی رود یکم فکر کرد و با خودش گفت نکنه یارو همین اطراف کمین کرده باشه و الان بیاد سراغم. پس دوباره ماشین رو روشن کرد و گازش رو گرفت و رفت سمت خونه. موقعی که رفت سمت خونه دید که اد دم در وایساده. انقدر که رود دیر کرده بود اد نگرانش شده بود. اد از همون دور متوجه شد که رود حالش خوب نیست. معلوم بود که حالش عادی نیست، صورتش زرد شده بود. اومد در ماشین رو باز کرد و دید که رود چاقو خورده. رود رو برداشت گذاشتش صندلی شاگرد، خودش نشست پشت فرمون، ماشین رو روشن کرد و رفتن سمت بیمارستان. دکترها گفتن که رود واقعا خوش شانس بوده. اگه چاقو فقط یه ذره بیشتر فرو رفته بود، کلیه‌اش رو سوراخ می‌کرد و قطعا روت میمرد. اون کیسه‌ای که مرده انداخته بود توی ماشین روت رو باز کردن و دیدن که توش یه دونه بطری نصف نیمه شرابه، یه باندانای قرمز، یه دونه چسب پهن و یه دونه طناب. جراحات روت انقدر شدید بود که مجبور شدن جراحیش بکنن. عملش با موفقیت انجام شد و بعد از چند هفته هم از بیمارستان مرخص شد و برگشت خونه. ولی الان دیگه اوضاع با دفعات قبلی خیلی فرق می‌کرد. این دفعه دیگه واقعاً شاعر به روت آسیب رسونده بود. پس قبل از اینکه روت برگرده خونه، پلیسا رفتن وجب به وجب خونه رو گشتن تا خیالشون راحت بشه که خونه واسه برگشتن روت امنه. میترسیدن نکنه طرف یه تله‌ای گذاشته باشه، نکنه یه جای کمین کرده باشه. وقتی که خیالشون راحت شد که خونه امنه، به شوهر رود خبر دادن که زنشو برداره بیاره خونه. یه چند روزی گذشت با اینکه اتفاقی نیفتاد، ولی پلیس خیلی نگران رود بود. یه روز اومدن با خودشون بردنش توی یه خونه امن که حتی آدرسش رو اد هم نداشت گذاشتنش. 24 ساعت هم مراقبش بودن. یه چند روزی گذشت، ولی خب وقتی که دیدن که هیچ اتفاقی قرار نیست بیفته و ظاهرا طرف دیگه بیخیال شده بود، برش گردوندنش خونه. الان یادم افتاد که درباره اون چیزی که گفتم حتما یه دلیل دارم که میگم توضیح ندادم، همون ویژگی‌های ظاهری اون شخصی بود که به رود حمله کرده بود. اینکه شلوارش چجور بوده، اینکه چجور بوده. خب اینا بعدها به کار پلیس اومد. رود تونست یه ویژگی‌های ظاهری رو به پلیس بگه. اونا هم تونستن یه طرح تقریبا نزدیک به اون چیزی که روت دیده بود رو بکشن و توی روزنامه‌ها چاپ کنن. هم طرح چهره اون ضارب و هم اتفاقی که واسه روت افتاده بود، یعنی چاقو خوردنش، رو توی روزنامه چاپ کردن. یه جایزه $3000 هم واسه هر کسی که بیاد و کوچکترین اطلاعاتی بده که بتونه به روند پرونده کمک بکنه تعیین کردن. الان دیگه یه جوری شده بود که مردم دیگه اون قاتل سریالیه رو فراموش کرده بودن و همه داشتن درباره شاعر صحبت می‌کردن. چون خب قاتل تکلیفش مشخص بود. میومد یه نفر رو شکار می‌کرد و می‌کشت. ولی اینکه این نویسنده داشت قطره چکونی میرفت جلو و اینجوری کوچولو کوچولو داشت روت رو آزار میداد، واسه همه خیلی ترسناکتر از اون یکی بود. خیلی‌ها تماس می‌گرفتن، سرنخ می‌دادن. پلیس هم هر کیو میدید که کوچکترین شباهتی به اون طرح داره با خودشون می‌بردن اداره پلیس و ازش بازجویی می‌کردن. یه سری مظنون رو می‌آوردن، به خط می‌کردن، از روت می‌خواستن که ضاربش رو شناسایی کنه، ولی خب هیچ کدومشون اون کسی نبود که به روت چاقو زده بود. 8 نیروی مختلف لباس شخصی 24 ساعته خونه روت رو زیر نظر گرفته بودن و مراقبت میکردن ازش. شیفتشون رو ساعتی با هم دیگه عوض میکردن، یعنی حتی یک ثانیه هم از اونجا دور نمیشدن. یکی از پلیسا یه بار یه پیشنهاد خوبی به روت داد. گفتش که این شاعر این همه مدت داره برای تو نامه مینویسه، چرا یه بار تو واسش نامه نمینویسی؟ روت هم دید که فکر خوبیه. یه نامه واسه شاعر نوشت و گفت که از جون من چی میخوای؟ بگو با من چی کار داری؟ من چه بدی در حقت کردم؟ نامه رو توی روزنامه چاپ کردن و اتفاقا شاعر خیلی زود جواب نامه رو داد. واسه روت نوشت که قیمت من الان دیگه رفته بالا. اگه میخواین الان راضیم کنید، باید کم کم به فکر عدد 5 بیفتید. حالا یا منظورش $5000 بوده یا $50000 بوده، من بعید میدونم. فکر میکنم منظورش همون $5000 بوده. وقتی که از $100 شروع کرده، معمولا همین حدودای $5000 مد نظرشه احتمالاً. کریسمس 1979 رسید و یهو تلفن خونه‌شون قطع شد. با عملیات برق که تماس گرفتن، اونا هم به همچین جایی میگن عملیات برق دیگه. یه تکنسین اومد اونجا و کابلای برق رو چک کرد و بهشون گفتش که از طرف شبکه مشکلی نیست. یه نفر عمدی اومده تلفن خونه‌تون رو قطع کرده. روت حالش خیلی بد بود. از نظر روحی واقعا اصلا حال خوبی نداشت. مرتب میرفت پیش روانپزشک تا اینکه تصمیم گرفتن هیپنوتیزمش کنن. هیپنوتیزمش کردن درباره اتفاق سال 1946. هر چیزی رو که به قولی توی حافظه سرکوب شدهش پنهان کرده بود و کشیدن بیرون. میخواستن ببینن چی بوده که از اون شب مونده. آیا جزئیات دیگه‌ای هم هست که بتونه به شناسایی این کسی که الان داشت روت رو
اذیتش میکرد کمک بکنه یا نه. توی یکی از جلسه‌های هیپنوتیزم وقتی رسید به صحنه‌ای که آدم رباها دزدیدنش و سوار ماشین کردنش، یهو با همون چشمای بسته و توی حالت هیپنوتیزم داد زد که ولم کنید، من میخوام از اونجا برم. یا توی یه جلسه دیگه گفتش که آدم ربا، همون کسی که عقب نشسته بوده، با هم درباره یه پلی صحبت کرد، یه پلی که توی شهر بود، یه پل معروف. پلیس رفت اونجا، پلو گشتن ولی چیز عجیبی پیدا نکردن. ولی خب شاعر چند روز بعد یه نامه داد و اتفاقا اسم اون پل آورد. گفتش که بیاید پیش پل، بیاید اونجا حتما منو میبینید. ولی موقعی که پلیس رفت سر قرار، شاعر نیومد. روانشناسای پلیس واسه شاعر یه پروفایلی ساخته بودن. توی این پروفایل ها هر چیزی که احتمال میدن مربوط بشه به اون شخصی که نمیشناسنش رو مینویسن، با توجه به نوع نگارش نامه ها، با توجه به رفتارهایی که تا الان دیدن. یه پروفایل تشکیل دادن و درباره شاعر اینجوری نوشتن که شاعر شدیداً روانپریش، دارای اختلالات اسکیزوئید یا همون اختلال اسکیزوفرنی و پارانویاس، یعنی متوهمه، توهم میزنه، و البته ضد اجتماع، یعنی از آدما دوری میکنه. و با وجود شباهت زیادی که به قاتل سریالی شهر داشت، روانشناسی که این پروفایل رو ساخته بود با اطمینان میگفت که این دوتا یکی نیستن و با هم دیگه خیلی فرق میکنن. تو سال 1980 یه افسر جدید پرونده روت رو دست گرفت. یه افسری که خب خیلی کارکشته تر از قبلی بود و اولین کاری هم که کرد این بود که دستور داد واسه خونه روت و همسرش دوربین مداربسته نصب کنن. به هر حال یه نفر میومد اونجا نامه رو مینداخت توی صندوق پستی دیگه، با دوربین میتونستن بفهمن که کی نامه ها رو میاره. اد هم خودش رفت واسه خونه دزدگیر نصب کرد، ولی خب یه چند روز بعد متوجه شدن که یه نفر اومده و سیم دوربینا رو قطع کرده. تو ماه ژانویه روت توی دفترش نشسته بود که تلفن همون محل کارش زنگ خورد. تلفن رو برداشت و دید که شاعره. بهش گفت که یه سورپرایز واسط دارم، برو توی لابی، سورپرایزت اونجا منتظرته. روت انقدر میترسید ازش که حتی جرئت نکرد تنهایی بره ببینه که توی لابی چه خبره. بلافاصله زنگ زد به پلیس. یه نیروی پلیس رو فرستادن که با روت بره توی لابی ببینه که شاعر واسهشون چی گذاشته. وقتی رفتن توی لابی دیدن که یه جعبه اونجاست که در جعبه رو که باز کردن یه چاقوی خیلی تیز 30 سانتی توی جعبه دیدن که دورش یه دونه باندانای قرمز پیچیده بودن. روز بعد از اینکه چاقو و باندانا پیدا شد، شاعر یه نامه جدید نوشت که چشاتو ببند و تصور کن که اون چاقوی 30 سانتی چقدر میتونه عمیق ببره. 14 فوریه همونطور که میدونیم روز ولنتاینه. روز ولنتاین یه بسته رسید دست روت. وقتی که بسته رو باز کرد دید که یه باندانای قرمز دیگه است که یه نامه رو هم توش پیچیدن. یه حالتی باندانا و نامه رو با هم ترکیب کردن که شبیه یه باد بزنا بود خودمون با کاغذ درست می‌کردیم. یه حالتی این حالتی اومده بود مثلا خوشگل مشکلش کرده بود، شبیه کادو درش آورده بود. توی نامه نوشته بود تقدیم به تو ولنتاینیم همرنگ خون. روت از یه جایی به بعد با خودشون فکر کردن که شاید زیادی خوشبینن که فکر میکنن کسی باشون دشمنی نداره. هر موقع نامه میرسید دستشون دوتایی مینشستن با ذره‌بین مثل کاراگاه‌ها، تک به تک کلمه ها رو میخوندن. همش میگفتن که خدایا نکنه که فامیلامونه، نکنه که از آشناهامونه. هی با هم دیگه صحبت میکردن. دیدین این جمعایی که میرن مثلا میخوان ببینن کی چششون زده، تخم مرغ میارن میخوان بشکنن، میگن عمه فلانی، خاله فلانی. اینا هم دقیقاً همینجوری شده بودن. میگفتن نکنه خاله فلانیه، نکنه کار عمه فلانیه. یه روز زرمیون یا خودشون میرفتن اداره پلیس چون بهشون گفته بودن ما مرتب باید باهاتون در تماس باشیم، یا یه وقتایی هم یه نفر از طرف پلیس میومد در خونشون. شاعر اتفاقا واسه یه گلفروشی نامه نوشت و ازشون خواست که یه دونه روز سیاه رو بفرستن در خونه روت. یه بارم واسه یه بانکی که روت توش حساب بانکی داشت نامه نوشت و گفتش که اگه میشه لطف کنید بدهی روت رو پرداخت کنید. منظورش همون حق سکوتش بود. یه بار به پلیس راهور نامه نوشت، گفتش که روت گواهینامه‌اش تموم شده، بی‌دقت رانندگی میکنه، گواهینامه‌اش رو توقیف کنید. یا یه بار دیگه زنگ زد به این جاهایی که خدمات تدفین میدن، اون جایی که میبرن جسدتو دفن میکنن وسط. زنگ زد بهشون گفتش که آماده باشید، به زودی خانم روت فینلی قرار است خدماتتون استفاده بکنه. به شرکت برق و شرکت گاز و شرکت آب نامه مینوشت، میگفت آب و برق و گازشون رو قطع کنید. به شرکت ساختمونی نامه مینوشت، میگفت که فینلیا میخوان خونه‌شون رو بازسازی کنن، لطف کنید یه مقدار مساله ببرید واسهشون. اونا هم یه سری مساله میبردن، مثلا تو خالی میکردن جلو در خونه.
یا مثلا یه قفل‌ساز خبر میکرد که بیاد کل قفلای خونه رو عوض کنه. خط‌شناسای زیادی این نامه‌ها رو بررسی کردن، همش داشتن با نامه‌های مجرمایی که به ذهنشون میرسید مطابقتشون میدادن، با دستخط هیچ کدومشون همخونی نداشت. نوع نگارشش کلا خاص بود و اثر انگشتی هم روی نامه‌ها به جا نذاشته بود که بتونن تستش بکنن، هرچند که خب اون موقع توی سال 1980 اگر هم اثر انگشتی پیدا میکردن مقدارش خیلی میبایست زیاد باشه که نتیجه نامشخص نده، همون نتیجه اینکانکلوسیو که بعضی وقتا میبینید. دلیلش وقتاییه که خب میزان اثر انگشت کمه، ولی خب روی این نامه ها اثر انگشتی هم نبود که بشه مقایسش کرد. زیاد دیدیم توی خیلی از پرونده‌ها یه سری آدم بیکار و بیمار زنگ میزنن به پلیس، میگن که من همونیم که شما دنبالشید، میخوان گردن بگیرن. توی این کیس هم همینطوری بود. خیلی از زنگ میزدن میگفتن من شاعرم. پلیس بعضیاشون رو جدی میگرفت، ولی یکم که باشون حرف میزدن یا میرفتن دستخطشون رو میگرفتن میفهمیدن که نه، سر کارن. جون 1980 واسه اولین بار نامه از سمت ویچیتا نیامد، بلکه از سمت اوکلاهوما رسید دستشون. این اولین باری بود که از یه جای دیگه نامه میرسید دستشون، که خب خیلی هم میگن احتمالاً شاعر توی مسافرت هم دست از سر روت بر نمیداره و همچنان نامه‌هاشو مینویسه. تا یه روز یه نفر زنگ زد و به پلیس یه سری حرفای خیلی عجیب زد. گفتش که یه مردی داره توی یه تریلری زندگی میکنه که از نظر ظاهری خیلی شبیه اون چیزیه که شما طرحشو توی روزنامه چاپ کردید. ولی خب وقتی پلیس رفت اونجا متوجه شدن که نه، اون یه آدم بی خانمانه که چند ماه از کارش اخراج شده و وضع مالیش خوب نیست و الان داره توی تریلر زندگی میکنه و مثلا هیچ ربطی هم به پرونده روت نداشت. تازه موقعی که گرفتنشو به روت نشونش دادن، روت نگاش کرد و گفتش که نه، اینو نیست. حالا اگه فکر میکنید که شاعر فقط نامه میفرستاد در خونه روت، باید بهتون بگم که سخت در اشتباهید. یه وقتایی یه بطری ادرار میمن میذاش، یه وقتایی یه کیسه مدفون میمن میذاش. یه سری اقلام من لیست کردم، بهتره واسهتون از رو بخونم چون خیلی زیاده. یخشکن، ترقه، سیگار، کبریت، آشغال. بعد مثلا یه روز میومد بنزین میذاش، یه روز میومد روغن موتور میذاش، یه روز میومد الکل میذاش. که خب حالا شاید حدسی باشه، شاید مثلا واقعیت هم نداشته باشه، شاید شانسی باشه، اما خیلی ها حدس میزنن میگن که این سه تا خب سه تا از ماده هایی که باهاش کوکتل مولوتوف درست میکنن. گفتن شاید منظورش اینه که میخوام مثلا با این سه تا کوکتل درست کنم. یه روزایی از خواب بیدار میشدن میدیدن شیشه هاشون از بیرون کثیف شده، بعد متوجه میشدن که یارو اومده یه تخم مرغ پرت کرده و شیکونده روی شیشه. یا مثلا شیشه شکسته میریختن جلوی در خونه. شب یک شنبه توی همون روزای کریسمس بود که روف و اد داشتن توی زیرزمین خونه که خودشون بازسازیش کرده بودن تلویزیون نگاه می‌کردن. هم تو غرق دیدن فیلم بودن که یه صدای خیلی وحشتناکی از طبقه بالا شنیدن. یه صدایی مثل انفجار و خورد شدن شیشه. دویدن رفتن بالا، دیدن حلقه کریسمسی که دم در گذاشتن آتیش گرفته و آتیشش شعله‌ور شده، گرفته به شیشه و شیشه رو شکونده. شیشه در واقع نشکسته بود، در واقع خورد شده بود. خیلی صحنه ترسناکی بود. اد سریع آتیش رو خاموش کرد، تفنگش رو رفت برداشت و پرید وسط جاده، این ور اون ور نگاه کرد، داد میزد هر جا هستی بیا بیرون، بگو ببینم با ما چیکار داری. ولی خب هرچی وایسادن هیچ کس نیومد. تو همون روزا بود که شاعر یه سری شعر هم بر وزن شعر کابوس قبل از کریسمس واسه یه روت نوشت. با اینکه اون شعر یه شعر کودکانه است، خب شاید انیمیشنش رو هم دیده باشید، اصلا چیز ترسناکی هم نداره، ولی شاعر شعر رو کلا تغییر داده بود، فقط آهنگ و وزنش همون شکل قبل بود، منتها توی شعر درباره مرگ روت صحبت کرده بود. حالا براتون جالبه که میگید خب این پیپی و جیش و نمیدونم ترقه و سیگار و اینا رو که میذاشتن دم در، چطور دوربینا نمیگرفتنشون؟ خب دوربینو 1000 دفعه گذاشتن و هر دفعه یه نفر میومد سیماشو قطع میکرد و خب از جایی که هر بار داشتن هزینه میکردن، پلیس دیگه تقبل نکرد که دوربینا رو نصب کنه. ولی خب طرف توی خود خونه نمی اومد، چون دزدگیر خونه هیچ وقت صدا نداد. انقدر اوضاع فینلیا خطری شده بود که روز خود کریسمس یکی از مامورا داوطلب شد که از خیر شام کریسمس با خانوادش بگذره و بمونه پیش فینلیا. که اتفاقا روت و اد آدمای خیلی مهمون نوازی بودن، انقدر از مرد تشکر کردن و ازش ممنون بودن که بهش گفتن که زنگ بزن خانوادت بیان، حالا که تو نمیتونی بری اونجا، اونا بیان اینجا. و اون شب همه دور هم دیگه جشن گرفتن. ولی خب صبح روز بعد اد متوجه شد که کابل تلفن رو یه نفر اومده و دوباره قطع کرده. ژانویه 1981 هم برای بار سوم تلفن خونه‌شون رو قطع کردن. پلیس تصمیم گرفت که واسه شاعر تله بذاره. یه جلیقه ضد گلوله تن روت کردن و همراه با یکی از افسرهای پلیس که یه خانم بود، لباسای خیلی معمولی تنشون کردن و یه جوری که انگار دوتا دوستن و دارن با هم دیگه میرن خرید، فرستادنشون سمت مرکز شهر. روت همراه با اون پلیس مخفی
میرفتن ویترینای مغازه رو نگاه میکردن، خیلی طبیعی رفتار میکردن که شاعر اگر زیر نظرش داره فکر کنه که این دوستشه. هرچی صبر کردن به امید اینکه طرف بیاد سمتشون، ولی خب اون روز هیچ کس نیومد. ولی خب مشخص شد که شاعر دیدتشون، چون که چند روز بعد یه نامه نوشت و توی نامه نوشت که من امروز روت رو با یه خانوم دیدمش. پلیس تا اون موقع از بیشتر از 300 نفر بازجویی کرد. خیلی‌ها سابقه دار بودن، خیلی‌ها هم نه، فقط یه سری شباهت‌های کوچولو به اون شخصی که روت طراحی کرده بود داشتن. روت تمام نامه‌ها رو نگه داشته بود. یه دفتر داشت، نامه‌ها رو می‌ذاشت اونجا. با خودش فکر می‌کرد که شاید یه روزی به درد بخورن. از طرفی هم خب یه وقتایی که بیکار بود، می‌نشست نامه‌ها رو می‌ذاشت جلوش، همه رو مو به مو بررسی می‌کرد، چک می‌کرد تا بلکه بتونه یه سرنخی پیدا بکنه. هر شب هم کابوس می‌دید. یه شب خواب دید که شاعر داره دنبالش میدوه، روت میپره وسط خیابون که خودش رو نجات بده، که یه اتوبوس بهش میزنه و روت از دنیا میره. تا اینکه یه روز بعد از 4 سال سختی و عذاب انقدر خسته شد که تصمیم گرفت خودکشی کنه. قبلترش با اد درباره این موضوع صحبت کرد. اد انقدر ترسید که تصمیم گرفت بره و از پلیس کمک بخواد. همزمان هم یه نامه دیگه رسید دستشون. اد نامه رو برداشت و رفت اداره پلیس که هم نامه رو بهشون بده، هم درباره زنش که میخواست خودکشی کنه باشون صحبت بکنه. هر بار که اد یا روت میرفتن اداره پلیس خیلی بهشون احترام میذاشتن، همش حالشون رو میپرسیدن، افسرا باشون دوست شده بودن تقریبا. ولی این دفعه ظاهرا یه اتفاقی افتاده بود و با دفعات قبلی خیلی فرق داشت. به خاطر اینکه وقتی که اد رفت داخل، به جای اینکه مثل همیشه بیان حالش رو بپرسن، باهاش گپ بزنن، احوالپرسی کنن، بهش گفتن که بیا میخوایم ازت بازجویی کنیم. اصلا نگاه نکردن به اون نامه‌ای که توی دستش بود. حتی نذاشتن حرف بزنه. بردنش توی اتاق بازجویی و شروع کردن ازش سوال کردن. از اول آشناییش با روت همینطور ازش سوال میکردن. چند سالتون بود آشنا شدید؟ کجا آشنا شدید؟ ریز به ریز ماجراهای زندگی این دو نفر رو پرسیدن تا رسیدن به اتفاقات اخیر. اد همینطور داشت گیج و گیج‌تر میشد. حتی حقوق میرانداش رو قبل از اینکه ازش بازجویی کنن واسش خوندن. همونی که میگه میتونی وکیل اختیار کنی، هر چیزی بگی علیت استفاده میشه و اینجور حرفا. هیچ وقت حالا با اد اینطوری رفتار نکرده بودن. چند هفته قبل یه نامه اومده بود که با بقیه نامه‌ها کم متفاوت بود. نوشته بود که وقتی کارم با روت تموم بشه، میخوام برم سراغ هدف بعدیم. هدف بعدیم هم زن رئیس پلیس ریچارد لمانینه. یه سری جزئیات هم درباره زن رئیس پلیس گفته بود، مثل مدل ماشینش و مسیری که همیشه سوار ماشینش میشد و میرفت سمت مرکز شهر خرید میکرد. خب میدونم یکم شاید ناعادلانه باشه که چرا تا اون لحظه پلیس خیلی جدی نگرفت قضیه رو، ولی خب دیگه به هر حال این اتفاقی که میفته دیگه. وقتی قضیه شخصی میشه، پلیس اگه تا اون موقع 50 رو گذاشته، این دفعه دیگه 1000 رو میذاره. وقتی که دیگه اسم زن رئیس پلیس رو آورده بودن، دیگه پلیس داشت یه جور دیگه به قضیه نگاه میکرد. افسر لمانین اصلا ربطی به پرونده روت نداشت. اصلا نه افسر مربوطه پروندهش بود، یه پلیس خیلی رندوم و خیلی تصادفی بود توی اون اداره. موقعی که اسم زنش رو توی اون نامه آوردن، انقدر عصبانی شد که رفت درخواست داد که پرونده روت رو بهش بدن و از اول شروع کرد همه چی رو شخ زدن. رفت با همه کسایی که شاهد بودن صحبت کرد، حتی رفت توی فورت اسکات با خیلی از اهالی اونجا صحبت کرد. میخواست هر جوری که هست بفهمه داستان چیه و این کیه که الان به خودش اجازه داده که زن رئیس پلیس رو هدف بگیره. تا بالاخره یه روز افسر لمانین یه جلسه فوق محرمانه تشکیل داد و با 16 تا از افسراش میخواست درباره یه موضوع خیلی مهم صحبت بکنه. این 16 نفر خیلیاشون، نمیگم همشون ولی خیلیاشون افرادی بودن که توی این 4 سال به روند پرونده روت خیلی کمک کرده بودن. خیلیاشون همون نیروهای شخصی بودن، خیلیاشون کسایی بودن که توی این سالها از روت حفاظت کرده بودن و خیلیاشون هم کسایی بودن که درباره این پرونده داشتن تحقیق میکردن. و جالبه که همه فینلیا رو میشناختن، همونطور که گفتم باهاشون رفت آمد خانوادگی داشتن، کریسمس مثلا خونه‌شون میرفتن، همه میشناختنشون بجز خود افسر لمانین. افسر لمانین اصلا تا حالا فینلیا رو از نزدیک حتی ندیده بودشون. تمام افسرها ساکت نشسته بودن و منتظر بودن که رئیسشون واسهشون صحبت بکنه. افسر لمانین گفتش که هیچ کدومتون تا حالا به این نکاتی که میگم دقت کردید؟ فینلیا دارن توی یه محله خیلی خیلی ساکت و آروم زندگی میکنن. خیابونشون هم بن‌بسته. شده تا حالا یه نفر جز خودشون بیاد و یه گزارش عجیب غریب بده؟ یعنی مثلا این اتفاقاتی که اینا واسه ما تا الان تعریف کردن، شده کسی جز خودشون بیاد و درباره این اتفاقات صحبت کنه توی یه خیابونی که بن‌بسته و امنه؟ چرا؟ فقط واسه
این خانواده داره این اتفاقا میفته. هیچ شاهدی واسه اتفاقایی که ادعا میکنن افتاده ندارن. اون موقعی که ما رفتیم دوربین نصب کردیم، بجز خودمون و فینلیا هیچ کس نمیدونست که ما دوربین رو کجا گذاشتیم. ما دوربین رو توی یه لونه پرنده کاشته بودیم. کی میدونسته که رفته سیمش رو قطع کرده؟ روزی که حلقه گل آتیش گرفت، این دوتا خودشون توی خونه تنها بودن. ما همیشه واسهشون مأمور میذاشتیم دیگه، ولی چون کریسمس بود بیشتر مأمورا رو فرستاده بودیم خونه. شاعر از کجا میدونسته که این دوتا امروز تنهان؟ از کجا آمار داشته که همون روز خاص رفته و حلقه کریسمسشون رو آتیش زده؟ چرا این کارو جلوی یه پلیس نکرده؟ چرا یه بار که یکی از نیروهای ما اونجا مواظب بوده این نیومده و یه داستانی درست نکرده؟ هر موقع فینلیا میرفتن سفر، نامه‌ها کم میشد. تا حالا دقت کردید؟ تو 1980 وقتی که افسر پرونده عوض شد، شاعر از کجا فهمید؟ هیچ کس نمیدونست که افسر پرونده عوض شده به جز خود ما و فینلی‌ها. چون به محض اینکه افسر پرونده عوض شده بود، شاعر یه نامه واسه یه افسر نوشته بود و تهدیدش کرده بود و گفته بود که میدونم تو از این به بعد داری روی این پرونده کار میکنی. خب اون از کجا فهمیده بود؟ رود ادعا کرده بود که روزی که دزدیده بودنش، اون یارو کشوندتش صندلی عقب، به جز خودش و اون آدم کلی وسیله همون عقب ریخته بودن. یا عالمه کیسه مصالح و گالون بنزین و اینا. اصلا چجوری ممکنه که اون همه وسیله اون پشت باشه، این دو نفرم جاشن؟ این مدل شورلت اونقدری صندلی عقبش گنده و بزرگ نیست که همه اینا بتونن اون عقب جا بشن. روت مدعی بود که یکی از اون آدمایی که دزدیده بودش دویده دنبالش رو تعقیبش کرده تا جایی. ولی چرا فقط یه جفت رد پا که اونم مربوط میشد به خود روت اونجا بوده؟ روت گفته مرده با یه بتون سیمانی کوبیده توی صورتش. چرا هیچ گزارشی از پزشکی قانونی نیست که نشون بده اون روز واقعا همچین ضربه‌ای به صورت روت وارد شده؟ افسر لمانین رو که از سمت نیروهاشو گفتش که من پرونده رو حل کردم، ولی خب یه سری کار دیگه مونده که باید انجام بدیم تا بتونیم فرضیه‌ای که توی ذهن منه رو اثبات کنیم. افسر لمانین اولین کاری که کرد رفت و با اون پزشکی که واسه اولین بار بعد از چاقو خوردن روت معاینش کرده بود صحبت کرد. بهش گفتش که امکان داره که اون زخما رو خودش ایجاد کرده باشه، که دکتر گفت نه، به هیچ وجه. جهت ضربه ها و البته اون فشاری که وارد شده، اون قدرتی که لازم بوده همچین ضرباتی رو بزنه، جوریه که امکان نداره یه خانم 50 ساله همچین کاری رو خودش با خودش کرده باشه. رود زن خیلی آروم و متشخصی به نظر می رسید. با وجود اینکه عین این 4 سال واسش مثل یه کابوس گذشته بود، ولی ثابت هم کرده بود که اصلا از اینایی نیست که دنبال جلب توجه باشه، دوست داشته باشه که یه اتفاقی واسش بیفته سر زبونا بیفته. برعکس همیشه ناراحت بود و ناله میکرد از اینکه چرا داره آبروی منو میبره. من یه زن مذهبی ام، کلیسا میرم، فقط با همسرمم. چرا اون آدم داره سعی میکنه که اینطوری آبرو ریزی بکنه؟ فرمانده لمانین چند تا از افسراشو گذاشت که 24 ساعته به صورت نامحسوس اد و روت رو زیر نظر بگیرن. یعنی مثلا به خودشون خبر ندادن، اونا نمیدونستن که از الان به بعد پلیس دیگه داره خودشون رو تعقیب میکنه. پنجشنبه 17 سپتامبر روت و اد از خونه خارج شدن، سوار ماشین اد بودن. اد روت رو برد همون مرکز خرید همیشگی، پیادهش کرد و بعدم خودش از اونجا رفت. روت پیاده شد و رفت سمت صندوق پستی که اون اطراف بود و چند تا نامه رو انداخت توی صندوق پست. همون موقع پلیسا ازش عکس گرفتن. وقتی هم که روت از اونجا رفتن در صندوق رو باز کردن و نامه‌ها رو از توی صندوق آوردن بیرون. 3 تا از نامه‌های معمولی بود واسه یه دوست و آشنا. یکی از نامه‌ها رو خطاب به افسر پرونده نوشته بودن و یکی از نامه‌ها هم گیرندش خود روت بود. 2 تا نامه آخری دقیقاً با همون دستخط شاعر نوشته شده بود که اون نامه‌ای که خطاب به روت بود یه شعر بود، یه شعر کودکانه بر وزن شعر معروف هیکری دیکری داک که درباره همون حمله سال 1946 بود. روز بعد روت دوباره باز رفت سمت همون صندوق پستی و این بار 4 تا نامه جدید رو توی صندوق انداخت. بازم 3 تا از نامه‌های عادی بود، اما یکیشون از طرف شاعر بود. پلیس رفت دفتر کار روت و اونجا رو گشتن و یه سری کتاب شعر و یه سری کاغذهای کاربن، همونایی که باشون نامه‌ها رو کپی میکنن، و چند تا باندانای قرمز پیدا کردن. شاعر معمولا همیشه نسخه اصلی نامه رو واسه روت میفرستاد، نسخه کپی رو هم واسه پلیس. تمام این یافته‌ها واسه فرمانده لمانین کافی بود تا بفهمه که فکری که میکرده، حدسی که میزده کاملا درسته. اینکه شاعر در واقع خود روت فینلیه. چیزی که الان مهم بود این بود که بفهمن آیا اد هم توی این قضیه دست داره یا نه. دستخط اد رو با دستخط شاعر مطابقت دادن ولی هیچ تطابقی پیدا نشد. اون روزی که اومده بود ازش بازجویی کرده بودن، با اینکه سوالای عجیبی داشتن میپرسیدن و گیج شده بود، اما موقعی که بهش گفتن ما میدونیم شاعر کیه، یهو یه برق خوشحالی توی چشای اد پیدا شد و گفتش که واقعا
بالاخره پیداش کردید؟ خب بریم سراغش. چند تا عکس آوردن و به اد نشون دادن. اد موقعی که عکس‌ها رو نگاه کرد دید عکسای روته. روت رو نشون میداد در حالی که خم شده بود جلوی صندوق پستی و داشت یه سری نامه توی صندوق مینداخت. به اد گفتن ما مش شاعر رو گرفتیم. اد، شاعر در واقع همسرت روته. اد اصلا نمیتونست حرفای پلیسا رو باور کنه. تمام مدارکی که توی دفتر کار روت پیدا کرده بودن مثل کتابای شعر و باندانا و کاغذهای کاربن رو نشونش دادن. بعدم از خودش تست دروغ سنج گرفتن. اد مرتب میگفت که هیچ خبری نداره از این اتفاقات. اصلا نمیدونسته که زنش این نامه‌ها رو نوشته. تست دروغ سنج رو هم خب با موفقیت قبول شد. البته خود فرمانده هم از همون اول میدونست که اد هیچ کاری نکرده. وقتش بود که برن خونه‌شون رو بگردن. توی خونه هم همون چیزای تکراری رو پیدا کردن. کتابای شعر، کاغذ کاربنی و البته چند تا باندانای قرمز. از رود خواستن که بیاد اداره پلیس. بهش گفتن که چند تا مظنون جدید پیدا کردیم و میخوایم که تو بگردی بینشون شاعر رو شناسایی کنی. رود هم با خوشحالی قبول کرد. ولی موقعی که رفت اونجا بهش گفتن که میخوایم ازت یه سری سوال بپرسیم. یه سری سوال که شاید واسط آزاردهنده باشه، واسط ناراحت کننده باشه. اول از همه درباره اتفاق سال 1946 دوباره با جزئیات شروع کردن به سوال کردن. هی پرسیدن. لحنشون خیلی مهربون بود، خیلی آروم باهاش صحبت میکردن، جوری بود که حالش بد نشه. رود هم انقدر که جو واسش آروم بود و آرامششون لحظه فراهم بود که تو تمام مدت که داشت داستان سال 1946 رو تعریف میکرد حالش خوب بود. اما هرچی جلوتر میرفتن لحن کارگاه‌ها تندتر میشد، خشن‌تر میشد و البته جدی‌تر. و از یه جای به بعد لحنشون یه جوری شد که قشنگ داشتن غیر مستقیم روت رو متهم نشون میدادن. افسر بازجو یهو یه نگاهی به روت کرد و بهش گفت که روت، شده تا حالا یکی از اون نامه‌ها رو خودت بنویسی؟ لبخند روی لب روت ماسید. گفتش که نه، من چرا باید همچین کاری بکنم؟ بازجو گفت اگه من مدرک داشته باشم چی؟ اگه بتونم بهت ثابت بکنم که خودت اون نامه رو نوشتی چی؟ روت گفت من کی اون نامه رو نوشتم؟ که یهو عکساشو بهش نشون دادن. عکسای همون موقع که داشته نامه رو مینداخته توی صندوق پست. همون موقع روت سرش انداخت پایین و قطرات اشک بود که از چشماش سرازیر شد. بازجو رو که از سمتش خیلی آروم بهش گفت که میخوای بهت کمک کنم؟ روت هم جواب داد که بله. روت اعتراف کرد که تمام اتفاقات مربوط به شاعر در واقع زیر سر خودش بوده. بجز اون اتفاقی که شب کریسمس افتاد، یعنی آتیش گرفتن حلقه کریسمس، که خب منطقیه. جزء معدود دفعاتی بود که یه اتفاقی واسه این خانواده افتاد، ولی روت پیش شوهرش بود، یعنی امکان نداشت که خودش همچین کاری رو کرده باشه. که البته واقعا همچین عجیب هم نیست. توی شبای کریسمس، توی شبای هالووین از این اتفاقا زیاد میفته. آدمربایی 1978 اصلا اتفاق نیفتاده بوده. اون روز روت توی تایم ناهارش سوار اتوبوس شده، رفته به اون پارک، کتش و کفشاشو انداخته، دویده و مابقی ماجرا. مشخصات ظاهری هم که به پلیس داده بوده رو از مشخصات ظاهری یه رهگذر که یه بار از روت آدرس پرسیده بوده الهام گرفته. ولی الان مسئله مهم ضربه‌های چاقو بود. همونطور که گفتم پزشک گفته بود که امکان نداره زنی با جثه روت و سن و سالش بتونه همچین ضربه‌هایی رو توی همچین جهتی به خودش بزنه. 2 ضربه توی کمر و یه دونه توی پهلو. حالا پهلو شاید بتونه، ولی ضربات توی کمر واقعا از روت بر نمی اومد. وقتی که ازش درباره ضربات چاقو پرسیدن گفتش که اصلا یادم نمیاد که ضربه‌های چاقو رو کی بهم زده. حتی یادم نمیاد که خودم به خودم زده باشم. تهش ازش پرسیدن که روت چرا همه این مدت همه ما رو سر کار گذاشتی؟ اصلا هدفت چی بود؟ روت فقط گریه میکرد و میگفت نمیدونم. اصلا نمیدونم که کی و چرا و چه جوری و همه این داستانا رو شروع کردم. ازش پرسیدن اد هم همدستت بود؟ گفتش که نه، به هیچ وجه. اد بهترین همسریه که یه نفر میتونه داشته باشه. هرچی درباره انگیزش میپرسیدن میگفت که نمیدونم، به خدا نمیدونم. یه جایی هم انقدر حالش بد شد که گفت کاش من از اول مرده بودم. یه روانشناس واسه معاینه روت رفت اونجا، باهاش صحبت کرد و تنها جملاتی که از روت میشنیدیم بود که روت میگفت من احساس میکنم سلامت عقلی ندارم، احساس میکنم که دیوونم. خود روت داوطلبانه ازشون خواست که ببرنش یه جایی بستریش کنن و تحت مراقبت ویژه قرارش بدن. یه سری روانشناس و روانپزشک مرتب بالای سرش بودن، بعضیا هیپنوتیزمش میکردن، دارو بهش میدادن، باهاش صحبت میکردن، میخواستن هر جوری که هست حافظه سرکوب شدهش رو به قول خودمون باز کنن و برگردونن و تمام اتفاقهایی که سرکوب کرده رو بکشن بیرون، مثل کاری که اون روانشناس قبلی کرده بود. چون معتقد بودن که اگر بتونن به ذهنش نفوذ کنن میتونن انگیزش رو متوجه بشن. توی این جلسات یه سری فلش بک از گذشته یهو اومد توی ذهن روت
مثلا یه جا گفتش که یادمه داشتم روی میز ناهارخوری نشسته بودم، داشتم نامه می‌نوشتم، لباسشویی هم روشن بود، هنوز صدای چرخیدن لباسا توی لباسشویی توی ذهنمه. روت توی تمام این جلسه ها یه وقتایی توی نقش خودش صحبت میکرد، یه وقتایی هم از زبون شاعر. و جالب، مواقعی که میرفت توی نقش شاعر کلا انگار همه چی از ذهنش پاک میشد. روز برگشت خونه ولی همچنان با روانشناسش دکتر پیکنز در تماس بود. تا یه روز توی یکی از این جلسه ها میزنه زیر گریه و بعدم سریع اشکشو پاک میکنه و خودشو جمع جور میکنه و میگه که نه تو نباید گریه کنی. گریه کار دخترای بده. لحن روت، یه زن 50 ساله، اون لحظه کاملا شبیه لحن یه دختر بچه شد. نه اینکه صداشو عوض کنه ولی دقت کنید به این جمله که یه زن 50 ساله ناراحته میزنه زیر گریه ولی به ثانیه نکشیده یهو به خودش میگه که نه گریه نکن، گریه کار بچه‌های لوسه، دختر بچه‌های لوس فقط گریه میکنن. که اونجا دکتر پیکنز پیش خودش یه احتمالاتی داد. با خودش گفت که نکنه روت داره درباره گذشته‌اش یه چیزی رو به من میگه، نکنه یه اتفاقاتی توی بچگی واسش افتاده که الان یهو لحنش مثل دختر بچه‌ها شده. بعد از معاینات بیشتر دکتر متوجه شد که یه شرم خیلی بزرگ توی وجود روته، شرمی که از بچگیش نشأت میگیره. روت پیش دکتر پیکنز درباره مادرش صحبت کرد. گفتش که مادر من همیشه الگوی من بوده، یه زن با اعتماد به نفس، خیلی محکم، همیشه الگوی من تو زندگی بود. من واقعا هیچ وقت ندیدم مامانم وقتی یه مشکلی پیش میاد خودشو ببازه، همیشه سری خودشو جمع جور میکرد. ولی وقتی دکتر پیکنز به لایه‌های زیرین شخصیت روت نفوذ کرد، متوجه شد که این چیزی که روت داره درباره مادرش میگه واقعیت نداره و حس روت نسبت به مادرش یه جور دیگه است. روت موقعی که بچه بود فهمید که بچه ناخواسته بوده. مامانش یه دونه دختر داشت، فعلا هم قصد بچه دار شدن نداشت و اگر هم قصد داشت میخواست که پسر داشته باشه. اولا بارداری ناخواسته بوده، دوم زایمانش سخت بوده، استراحت مطلق بوده. وقتی هم که زایمان میکنه از افسردگی بعد از زایمان درگیر الکل میشه. وقتی هم که میفهمه که روت پسر نیست، بیشتر از قبل انگار ازش بدش میاد. دخترش رو بیشتر از روت تحویل میگرفته. توی اون خونه رابطه جنسی موضوع کاملا ممنوعه بود. خب توی فرهنگ ما میشه یه جوری باش کنار اومد، چون خب ما درباره این مسائل خیلی واضح معمولا با خانواده صحبت نمی‌کنیم. ولی فکرشو بکنید خب توی آمریکا از یه سنی به بعد این چیزا رو اصلا توی مدرسه بهشون یاد میدن دیگه، یعنی موضوع بیگانه‌ای نیست. ولی روت هر بار هر کنجکاوی درباره این موضوع داشت، کافی بود توی خونه یک کلمه درباره این موضوع صحبت کنه که یهو مامانش شروع میکرد به داد و فریاد و بهش میگفت که این چه کثافتیه که داری درباره‌اش صحبت میکنی. روت وقتی که اینا رو داشت به دکتر پیکنز میگفت، همزمان هم عذرخواهی میکرد. میگفت که وای من نباید درباره مادرم انقدر بد صحبت بکنم. یه سری خاطرات هم دکتر پیکنز تونست از حافظه سرکوب شده روت بکشه بیرون. اینکه یه بار روت کوچیک بوده، لباس تنش نبوده و روی پای یه غریبه نشسته بوده، ولی هرچی فکر میکرد یادش نمیومد که اون غریبه کی بوده. ولی خب هرچی که بود این اتفاق انقدر اتفاق ترسناک و تلخی بود که وقتی یادش افتاد جلوی دکتر پیکنز دوباره زد زیر گریه، ولی سریع اشکاشو پاک کرد و گفتش که دختره لوس نونور نباید گریه کنی. روت از این بچه‌های خیلی احساسی بود. شاید لفظش درست نباشه بگم، شاید بشه گفت نقنقو بود، از اینایی که حتی اگر یه اتفاق ترسناکی هم واسش نیفتاده بود سری میزد زیر گریه. مثلا اگه میگفت به مامانش میگفت آب میخوام، مامانش میگفت که الان میرم برات میارم، مثلا میزد زیر گریه. از این بچه‌ها دور و برمون زیاد دیدیم. ولی خب دکتر پیکنز معتقده که این بچه‌هایی که اینطورین دو حالت داره، یا از توجه زیاد اینطوری میشن یا از بی‌توجهی زیاد. و خب برای روت به احتمال خیلی زیاد مورد دوم بوده، چون روت هر بار که سر هر چیزی ناراحت بود و گریه میکرد پدر مادرش بهش میگفتن که ساکت، سرمون رو بردی، چقدر نق میزنی، گریه نکن، واسه هر چیزی داری گریه میکنی. حتی مامانه رفته بود عکس یه بچه در حال گریه که قیافش خیلی ترسناک و زشت شده بود و از روزنامه بریده بود، قاب گرفته بود گوشه بود توی خونه، به همه میگفت که این روته وقتی که گریه میکنه. یه چیزای دیگه هم به ذهن روت رسید، این که یه مرد غریبه یه وقتایی روت رو میبرده توی یه استبلی و اونجا بهش دست درازی میکرده. روت هم به خاطر همون حالت حساس بودنش گریه هاش انقدر زیاد بوده که مرد داد میزده سرش که خفه شو، انقدر گریه نکن. بعدم که میدیده روت هم تو داره گریه میکنه دست از سرش بالاخره برمی‌داشته. وقتی روت میره واسه اولین بار درباره این موضوع با خانواده‌اش صحبت میکنه، اولا که خب
موضوع رابطه جنسی که قفل بود توی اون خانواده. بعدم میزنه زیر گریه، هیچکی جدیش نمیگیره، سرش فقط داد میزنن که ساکت شو، دهنتو ببند، چقدر گریه میکنی. میدونم سرتون خیلی درد آوردم، ولی در کل این جلسات روان درمانی به رود کمک کرد تا تمام اتفاقهای بدی رو که همیشه سرکوب کرده بود رو واسه دکتر به یاد بیاره و درباره‌اش صحبت کنه. و دست آخر دکتر به این نتیجه رسید که انگیزه روت در واقع این بوده که خب چون از بچگی سرزنش شده، همیشه بهش گفتن گریه نکن، اعتراض نکن، حق این که بخوای درباره این مسائل صحبت کنی رو نداری. روت هم یه جوری از این اتفاقهایی که رقم زده بوده خودش به عنوان یه مکانیزم دفاعی استفاده کرده بوده. توی ذهن شخصیت شاعر رو واسه تنبیه کردن خودش ساخته. دقیقاً حرفایی که شاعر بهش میزده، بهش میگفته هرزه، بهش میگفته میکشمت. انقدر که اون رفتارهای پدر مادرش روش تاثیر گذاشته بوده که توی تمام جلسه های روان درمانی به دکتر پیکنز موقعی که گریه میکرد میگفت که وای من دوباره دارم گریه میکنم، وای دوباره دارم والدینمو ناراحت میکنم و میرنجونم. شخصیت شاعر اولین بار تو سال 1978 همون روزی که حالش بد میشه و میبرنش بیمارستان اتفاق میفته. همون شبی که رود واسه اولین بار توی خونه تنها میشه، ترس تمام وجودش رو گرفته بوده، داشته تلویزیون نگاه میکرده، درباره اون قاتل سریالی میشنوه و تمام اون چیزهای بعدش، اینکه یه نفر تلفن زده بهش گفته که من با خانم روت اسماک از فورت اسکات کار دارم، همه اینا در واقع زایده توهماتش بوده. یه سری المان ها مثل کیسه مساله، مثل باندانا توی این پرونده خیلی تکرار شد و البته لفظ کشاورز، لباس کشاورزی، لوازم کشاورزی. ظاهرا اون شخصی که روت رو آزار میداده، روت رو میبرده توی یه زمین کشاورزی، یه جایی بوده حالت استبل بوده، اونجا میبرده آزار جنسی بهش میرسونده. اون مرد همیشه یه اوورال کثیف کشاورزی تنش بوده، یه وقتایی هم باندانای قرمز میزده، دست و پاش هم همیشه گچی بوده و به خاطر همین هم این المان ها رو روت توی تخیلاتش همیشه استفاده میکرده. و البته اون پلی که یه بار روت گفته بود اون مرد درباره‌اش صحبت کرده که حتی پلیسا رفتن اون پلو گشتن، اون زمین کشاورزی که این بلاها توش سر روت میبده نزدیکای همین پل بوده. و حالا چرا از اون شخصیت خیالی که ساخته به عنوان یه شاعر یاد کرده، لحنشو شاعرانه کرده، شروع کرده به شعر نوشتن، چون تمام اون شعرها، اون قافیه ها، اون هیکوری دیکوری داک، کابوس قبل از کریسمس، همه اینا رو خود روت نوشته بوده دیگه. تمام اون قافیه بندی ها کار خود روت بوده. به دکتر پیکنز میگه که اولین بار یه کتاب بچگونه میخونه، یه کتاب، چون روت کلا کتاب خون بوده، یه کتابی بوده که درباره دیدید خودمون این کتابای آموزشی که مثلا یه دختر اگه بیادب باشه دختر بدیه فلان، از این کتابا داشته میخونده که جرقه این که یه سرزنشگر در قالب یه شاعر بیاد توی زندگیش از همون موقع توی ذهنش زده میشه. توی همین جلسه ها بود که روت کم کم یادش اومد که اون روزی که چاقو خورده در واقع چه اتفاقی افتاده بوده. روت اون روز کنار خیابون وایساده بوده، احساس کرده که یه سری مار کنار پیاده رو داره میبینه. همزمان هم یه صدای توی گوشش بهش گفته که بزن، به خودت چاقو بزن. پایین رو نگاه میکنه، میبینه که یه چاقو توی دستشه، یه چاقو از توی خونه با خودش آورده بوده. با تمام قدرتی که داشته ضربات چاقو رو به خودش میزنه. شاید باور کردنی نباشه، اما دکتر میگفت که توی اون حالتی مثل حالت توهم، حالت خلسه، دیگه تو انگار از جسم خودت جدا میشی. روت اون لحظه انقدری که خودش نمیدونسته چیکار کنه، شاید آدرنالین خونش انقدر بالا بوده که انقدر قدرتش زیاد بوده که تونسته این ضربات چاقو رو به خودش بزنه. ولی تمام مدت روت قسم میخورد که اتفاق سال 1946 واقعا واسش افتاده. اون سوختگی پاهاش، اون مرد غریبه‌ای که اومده توی پانسیون، هرچند که خیلیا نمیتونن اون قسمت رو هم باور کنن. متاسفانه یه جوری شد که روت مثل چوپان دروغگو شده بود دیگه، حرف راست هم میزد، کسی باور نمیکرد. خیلیا میگفتن که شاید خودش یه سیخی برداشته به خودش زده. بعد همه میگفتن که اونجا خوابگاه بوده، مسئول داشته، چطور اون مرد تونسته بدون اینکه کسی ببینتش وارد خوابگاه بشه. از طرفی قبل از تمام این اتفاقات و از ساخته شدن شاعر توی ذهن روت گفته بود که اون مرد لباس اوورال کشاورزی تنش بوده. پلیس ویشیتا توی اون 4 سال سر جمع مبلغ $370,000 معادل $1,000,000 امروزی صرف پرونده روت کرد. همون دوربینای مداربسته، هزینه‌ای که واسه دزدگیر میدادن، هزینه‌ای که واسه اون پلیسایی که میذاشتن جلوی در خونه میدادن، همه $1,000,000 واسه پلیس ویشیتا آب خورد. اما موقعی که متوجه وضعیت و شرایط خاص روت شدن، تصمیم گرفتن که درکش کنن و ازش شکایت نکنن، چون که معتقد بودن که روت درسته باعث شد که ناخواسته این همه ضرر به پلیس برسه، ولی به جز خودش به هیچ کس آسیبی نرسوند.
بعد از 6 سال تراپی روت تصمیم گرفت که بالاخره یه کاری بکنه که مردم باهاش آشتی کنن. توی مصاحبه‌های تلویزیونی و رادیویی همش صحبت میکرد که قصد خاصی نداشته، هدفش اذیت کردن مردم نبوده. داستان زندگیش رو کامل تعریف کرد و خیلی جالبه که بعد از اون برنامه نامه‌های خیلی خیلی خوب و محبت‌آمیزی از مردم دریافت کرد. خیلی از مردم درباره تجربیات خودشون گفته بودن، خیلی‌ها اتفاقات مشابه یعنی تجاوز توی کودکی واسهشون پیش اومده بود و با روت همدردی کردن. توی یه برنامه تلویزیونی هم که روت اومده بود، دکتر پیکنز هم اتفاقا حضور داشت که توی اون برنامه با اطمینان به همه مردم گفتش که روت دیگه کاملا درمان شده و شخصیت شاعر توی ذهنش از بین رفته. اما این رو هم اضافه کرد که شاید اگر دوباره روت دچار فروپاشی احساسی و فروپاشی ذهنی بشه، شاید 1% دوباره شخصیت شاعر برگرده. روت توی این برنامه‌ها از همه کسایی که توی این سالا بهش کمک کردن و به قول خودش تحملش کردن تشکر کرد. دوستا، آشنایان، مخصوصا شوهرش اد که جالبه که اد حتی وقتی حقیقت رو فهمید هم پشت روت رو خالی نکرد و تا آخرین لحظه ازش حمایت کرد و علل خصوص از پلیس ویچیتا و ازشون هم بابت ضرری که بهشون رسونده بود عذرخواهی کرد. تمام اینا رو هم توی یک کتابی به اسم Little Girl Fly Away به نویسندگی جین استون با مردم به اشتراک گذاشت. تو سال 2024 هم اتفاقا یه فیلم درباره زندگی روت ساختن به اسم The Killer Inside که من اتفاقا میخوام امشب ببینمش. نمیدونم چرا زودتر ندیدمش، هرچند که خب پرونده رو من کامل برای شما بازگو کردم. فکر نمی‌کنم از فیلم چیز جدیدی بهمون برسه. امشب حتما میخوام ببینمش. حالا فکر کنم قشنگ باشه، فکر کنم جالب باشه. روت تا سالیان سال به افرادی که مشکلات مشابه خودش رو داشتن کمک کرد، به صورت رایگان با خیلیا صحبت میکرد، بهشون مشاوره میداد، به خیلیا تونست کمک کنه. رفت خط بریل رو یاد گرفت و یه سری از کتاب‌ها رو موفق شد که به خط بریل برای نابینایان ترجمه بکنه. کلاه و شال میبافت برای سربازا که توی افغانستان، سربازای آمریکایی که توی افغانستان داشتن میجنگیدن میفرستاد. میخواست یه جوری حسنیتش رو به مردم حسنیتش رو به مردم ثابت بکنه که خب واقعا جواب داد. مردم از یه جایی به بعد دیگه اون حس بدی که قبلا بهش داشتن، اینکه روت یه زن دیوونه بوده تمام مدت ما رو سرکار گذاشته، رو حقیقتا نداشتن بهش. روت موفق شد که واسه همه جبران بکنه. توی جلسه آخر تراپیش با دکتر پیکنز هم یه شعر گفت و از دکتر تشکر کرد. اون در واقع آخرین شعری بود که روت نوشت، چون می 2019 روت توی 89 سالگی از دنیا رفت. بچه‌ها ازتون یه خواهشی دارم، با وجود اینکه خب روت اولا که از دنیا رفته، دوما من قرار نیست ویدیوی منو ببینه، ولی خواهش میکنم بهش بی‌احترامی نکنید. نه تنها به روت، بلکه اگر دور و برتون آدمی دارید که از یه ناراحتی رنج میبره، یه اختلال روانی داره، حالا حتی اگر نمیتونید هم بهش کمک کنید، خواهش میکنم نه مسخره کنید، نه قضاوت کنید. مثلا الان این من انقدر خشم درونی داره، من قضاوتش نمیکنم، نمیدونم چشه انقدر منو گاز میگیره، ولی کلا خیلی خوبه که بتونیم این افراد رو درک بکنیم. ممنونم که ویدیوی امشب رو هم نگاه کردید. امیدوارم که شب خوبی داشته باشید. مواظب خودتون و اطرافیانتون باشید. تا ویدیوی بعدی فعلا خدا نگهدار. سنبولا تیپ میخوره، به جای اینکه آروم بشه وحشی میشه. گربه شما هم اینجوریه؟ ها؟